هزاران درود دارم خدمت شما همراهان گرامی که امروز با ما همراه هستید در یکی از جلسات ماهانه کمیته دفاع از حقوق ورزش و ورزشکاران در کمیته دفاع از حقوق بشر. امروز شنبه 13 آگوست 2022 مصادف با 22 مرداد 1401 رأس ساعت 18 به وقت اروپای مرکزی جلسه ماهانه کمیته دفاع از حقوق ورزش و ورزشکاران رو با شما عزیزان شروع می‌کنیم. لازم به ذکره که این جلسه همزمان از اپلیکیشن کانون و یوتیوب کانون به صورت آنلاین و زنده پخش میشه. خب ابتدا من برنامه امروز رو خدمتتون اعلام میکنم. آقای امیر حسین کریمی گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق ورزش و ورزشکاران رو در تیر ماه 1401 خدمتتون ارائه خواهند داد. سپس صرفا خانم زهره حقا علی بررسی کنوانسیون بین المللی علیه آپارتاید در ورزش و مقایسه اون با قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران رو ارائه خواهند داد. در ادامه خانم زهرا رهایی با موضوع انتخاب مدیر فدراسیون ورزشی سخنرانی خواهند داشت و آقای فرشاد اعرابی با موضوع سخنرانی ویزا و اعزام ورزشکاران تیم ملی سخنرانیشون رو ایراد خواهند کرد و در پایان آقای پیمان صادقی سخنرانی خواهند کرد با عنوان ورزش بانوان در ایران و بحث آزادی خواهیم داشت در انتهای جلسه سخنرانی امروزمون با عنوان حق پرورش با محوریت کمبود امکانات ورزشی در شهرستانهای ایران. خب از سخنران اولمون دعوت میکنم آقای امیر حسین کریمی که با گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق ورزش و ورزشکاران در تیر ماه 1401 سخنرانی خودشون رو آغاز کنند. آقای کریمی اگر آماده هستید. بله همکارانم مایک رو برای شما آزاد میکنم. بفرمایید. عرض سلام و وقت بخیر دارم خدمت تمامی شنوندگان و همکاران عزیز. با گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق ورزش و ورزشکاران در تیر ماه 1401 در خدمت شما عزیزان است. بی‌توجهی فدراسیون فوتبال به اتفاق تاریخی داوری زنان ایران، در حالی که دو داور زن ایران کاندیدای قضاوت در جام جهانی فوتبال زنان هستند، VAR و قضاوت در مسابقات مردان دو شرط فیفا برای حضور در ارزیابی فدراسیون جهانی فوتبال برای حضور در جام جهانی است. اما فدراسیون فوتبال ایران که این روزها غرق در حواشی است به این مورد توجهی ندارد. به گزارش ایسنا، جام جهانی فوتبال زنان سال 2023 به میزبانی کشورهای استرالیا و نیوزلند برگزار می شود. دو داور زن ایران شانس دارند که به عنوان اولین داوران زن ایرانی و همچنین اولین داوران زن محجبه در این رقابت ها سود بزنند. مهسا قربانی، داور وسط و انسیه خباز مافی نجات کمک داور در لیست 156 نفره کاندیداهای قضاوت در جام جهانی هستند که از بین حدود 800 داور در سراسر جهان انتخاب شدند. اما آشفتگی وضعیت فدراسیون فوتبال و بی‌توجهی مسئولان این فدراسیون باعث شده تا شانس انتخاب این داوران ایرانی کم رنگ شود و در صورت ادامه این روند به صورت کامل از دست برود. ماجرا از این قرار است که فیفا در سال 2020 و پس از تعیین لیست 256 نفره داوران و کمک داوران به فدراسیون‌های عضو نامه ارسال کرد که الزاماتی را در زمینه داوری زنان در نظر گرفت و از فدراسیون‌ها خواست تا آن را رعایت کنند. با توجه به اهمیت موضوع برای اطمینان از آگاهی فدراسیون‌ها از مفادنامه اعضا خواسته می‌شود که نامه را پس از امضای دبیرکل دوباره برای فیفا ارسال کنند. این نامه به دست ابراهیم شکوری به عنوان دبیرکل وقت فدراسیون می‌رسد. علاوه بر این مسئول کمیته داوری فیفا با مسئول کمیته داوری فدراسیون‌ها مختلف هم ارتباط برقرار
میکنند که در این راستا با سهرابی مسئول وقت دپارتمان داوری فدراسیون تماس تلفنی گرفته میشه که این نشان از اهمیت موضوع داشت. در نامه‌ای که فیفا برای فدراسیون‌ها ارسال کرده است، چندین مورد مطرح شد که دو مورد از آن اهمیت ویژه‌ای داشت و بی‌توجهی فدراسیون ایران به این دو مورد باعث کمرنگ شدن شانس داوران زن ایرانی شده است. مورد اول استفاده و کار کردن داوران با تکنولوژی VAR و دیگری قضاوت زنان در مسابقات فوتبال مردان است. این خبر نقض میکنه ماده 2 عدم تبعیض و ماده 7 هم مساوی هستند. رأی محرومیت دو ورزشکار صادر شد. ایران هاشم یادگاری و سبک کرم علی را محروم کرد. به گزارش ورزشی و به نقل از سایت ستاد ملی مبارزه با دوپینگ ایران، هاشم یادگاری ورزشکار رشته دو میدانی ناشنوایان 4 سال و سبا کرملی از رشته ورزشکاری کوراش 3 ماه را از کلیه فعالیت‌های ورزشی محروم کرد. رأی محرومیت هاشم یادگاری از تاریخ اول خرداد تا 30 اردیبهشت ماه 1405 و کرملی از 10 خرداد 1401 تا 9 شهریور 1401 خواهد بود. ماده ممنوع مصرفی هاشم یادگاری استانوزولول و مسترولون و ماده ممنوع مصرفی سبا کرملی اسپیرونو لاکتون بوده است. این خبر نقض میکنه ماده 29 حق مسئولیت نسبت به جامعه. مجموعه ورزشی ایران مال به دلیل ورزش مختلط پلمب شد. خبرگزاری فارس از مهرموم مجموعه ورزشی ایران مال در تهران خبر داده و دلیل آن را فعالیت ورزش مختلط و هنجارشکن اعلام کرده است. برخی رسانه‌های ایران ویدیویی از انجام ورزش یوگا با حضور مربی زنان و شرکت مردان و زنان را منتشر کرده و نوشتند مجموعه ورزشی ایران مال به دلیل انتشار این ویدیو پلمب شده است. علی جوادی مدیر کل ورزش و جوانان استان تهران گفته است این مجموعه ورزشی تا زمان تعهد مدیران این مجموعه به رعایت قانون بسته خواهد ماند. جوادی گفته مسئولان ورزش ایران مال بدون هماهنگی و مکاتبه با اداره کل ورزش و جوانان استان تهران و دریافت مجوز اقدام به برگزاری چنین همایشی کردند. به گفته مدیر کل ورزش استان تهران حتی مربیان این همایش نیز برای اجرای ورزش همگانی مورد تایید ما نبودند. به گفت حضور زنان در فعالیت‌های همگانی در صورتی امکان پذیر است که عفت اجتماعی را رعایت کنند. اگر قرار باشد تداخل جنسیتی ایجاد شود، جمعیت زیادی از کسانی که علاقمند به ورزش صبحگاهی هستند امکان استفاده از این فضا را نخواهند داشت. مجموعه ایرانمال نیز با انتشار بیانیه به گفته فیلم منتشر شده در فضای مجازی به ورزش مختلط در این مجموعه مربوطه به 1 ماه پیش بوده و خارج از تایم کاری این بازار صورت گرفته. ایرانمال گفته به دلیل عدم پایبندی مجری خصوصی طرح به حساسیت‌های مدیریت فرهنگی مجموعه با وی قطع همکاری و برخورد کرده است. این خبر نقض میکنه ماده 1 و همه آزاد و برابر به دنیا آمدند، ماده 2 عدم تبعیض، ماده 7 همه در برابر قانون مساوی هستند و ماده 23 حق امنیت کار. واکنش وریا غفوری به جدایی از استقلال. وریا غفوری کاپیتان استقلال بعد از تنیس فوتبال امروز در خصوص صحبت‌های جنجالی دیروز توضیحات کاملی را ارائه کرد. صحبت‌های روز گذشته وریا غفوری در حاشیه مسابقات تنیس فوتبال حواشی بسیاری داشت. کاپیتان آبیا که از عدم تماس باشگاه حسابی دلخور است، امروز در پایان مسابقات که به میزبانی مدرسه فوتبال آندو تیموریان برگزار شد گفت آندوی عزیز زحمت کشید، یک سری از بچه‌ها را دعوت کرد تا یه دور همی مسابقه داشته باشیم. متاسفانه فینال را باختیم ولی بازی خوبی بود. غفوری در برابر این سوال که آیا از تیم‌های دیگر پیشنهاد دارد پاسخ جالبی داد و صحبت‌هایش را با توضیح در مورد حاشیه دیگر که اخیراً در مورد او فضای مجازی شاهد بودیم به پایان رساند. آدم همیشه پلن بی خود را دارد ولی اولویت همیشه استقلال بوده و چیزی که دوست دارم این است که در استقلال بازی کنم. کاپیتان استقلال در واکنش به این نکته که شاید باشگاه منتظر اخبار منتخب باشد گفت که این احتمال هم وجود دارد، چون دیدم و میدانم که با بچه‌های دیگر تماس گرفتم و حتی قراردادهای بسته شده خیلی ناراحت و دلخور شدم. علت حذف وریا غفوری هم به خاطر صحبت‌های جنجالیش بود در مورد نظام و وضع معیشتی مردم که باهاش قرارداد نبستن.
این خبر نقض میکنه ماده 7، همه در برابر قانون مساوی هستند، و ماده 19، حق آزادی بیان. حمید سجادی: من مدیر کلان ورزش هستم، به فوتبال اشراف کامل دارم. حمید سجادی وزیر ورزش و جوانان جمهوری اسلامی امروز یعنی چهارشنبه در حاشیه جلسه هیئت دولت به خبرنگاران گفته است که جلسه محرمانه با برخی از بازیکنان تیم ملی فوتبال ایران داشته است. وزیر ورزش دولت ابراهیم رئیسی مدعی است که محتوای این جلسه محرمانه بوده و به کسی ارتباطی ندارد، اما تایید کرده که برخی از بازیکنان تیم ملی فوتبال ایران از او درخواست‌های و گلایه‌هایی در مورد تیم ملی داشتند. حمید سجادی در پاسخ به این سوال که چرا پیش از اردوی تیم ملی قطر در با مدیران فدراسیون فوتبال جلسه ای نداشته است، گفت: من با اعضای فدراسیون جلسه برگزار نکردم، ترجیح دادم به قطر بروم و کنار بازیکنان تیم باشم، وظیفه من حمایتی بوده است. این خبر نقض می‌کند ماده 29 رو، حق مسئولیت نسبت به جامعه. شرایط سخت شناگران معلول برای شرکت در بازی‌های کشورهای اسلامی. سرمربی تیم ملی شنای معلولان گفت به دلیل محدودیتی که ترکیه برای شناگران معلول از نظر قوانین کلاس بندی ایجاد کرده، تنها شناگرانی می توانند در بازی‌های کشورهای اسلامی حضور پیدا کنند که کلاس بندی بین‌المللی داشته باشند. علیرضا ایزدی در گفتگو با ایسنا اظهار کرد در مسابقات قهرمانی کشور شنای معمولان 12 تیم شرکت کرده بودند که ورزشکاران ما موفق به جابجایی 11 رکورد ملی شدند که بیشترین رکوردها توسط علی محمودخانی و فرزاد حسین آبادی شکسته شد. سرمربی تیم ملی شنای معلولان در پایان با اشاره به اعزام 9 شناگر به بازی کشورهای آسیایی گفت: با وجود اینکه از شناگران شاخص و خوبی برخورداریم، اما به دلیل محدودیت‌هایی که میزبان ایجاد کرده، امکان اعزام برخی شناگران شاخص بازی کشورهای اسلامی را نداریم. این خبر نقض میکنه ماده 2 رو، عدم تبعیض. ماده 7، همه در برابر قانون مساوی هستند. ماده 23، حق امنیت کار. ماده 28، حق دنیای زیبا آزاد برای همه. و ماده 29، حق مسئولیت نسبت به جامعه. حذف داور زن ایرانی از لیست جام جهانی به خاطر حجاب. این خبر رو من در ابتدا خوندم و نام ایشون حذف شد، خبری که 29 جولای اومد. سردار پاشایی، قهرمان سابق کشتی جهان و مربی تیم‌های ملی کشتی، 5 مرداد 1401 با انتشار عکسی از مهسا قربانی نسبت به حذف این داور بین‌المللی زن اعتراض کرد. حذف ایشون در تیر ماه صورت گرفت، ولی خب انتشار این خبر توی مرداد ماه بود. آقای پاشایی در این توییت نوشت: مهسا قربانی، اولین داور بین‌المللی زن فوتبال ایران، از حضور در مسابقات جام جهانی 2023 حذف شد، چرا که حجاب اسلامی را رعایت نکرده بود، چرا که پاهایش کمی لخت بود، چرا که مسئولان فدراسیون فوتبال ایران از زمان انتشار عکسایش کینه‌اش را به دل گرفتند و برنامه ریختند و حذفش کردند. این خبر مغایرت دارد با ماده 2، عدم تبعیض، و ماده 7، همه در برابر قانون مساوی هستند. خیلی ممنونم که همراه بودید، و خب حجم آمار اخبار زیاده، متاسفانه هر روز شاهد این هستیم که موارد بیشتری نقض میشه، نه تنها در ورزش کشورمون، بلکه در تمام به قول معروف شاخه ها. ولی خب تایم کوتاه هستش و در این تایم فقط میشه چند تا خبر رو گزیده کرد. و سپاس از همه شما عزیزان، مایک در اختیار شما، ممنونم. سپاسگزارم آقای کریمی برای گزارش و تحلیل خبرتون. بله، همونطور که فرمودید، متاسفانه گزارش های نقض بسیاره و همکاران میتونن به سایت کمیته ورزش مراجعه کنن و خبرهای کامل رو اونجا در برای هر ماه بخونن. خب اگر از همکاران سوالی یا پیشنهادی ندارید که بله، برسیم به سخنران بعدیمون. سرکار خانم زهره حق با علی با بررسی کنوانسیون بین المللی علیه آپارتاید در ورزش و مقایسه اون با قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران. بفرمایید سرکار خانم.
سلام خدمت دوستان و همکاران عزیز در کمیته ورزش، در خدمتون هستم با کنوانسیون بین المللی ضد آپارتاید در ورزش و مقایسش با قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران. اول بپردازیم اینکه آپارتاید در کل چه معنایی داره. آپارتاید واژه هلندی هست که بیانگر یکی از اشکال تبعیض نژادی هست و مربوط میشه به تبعیض نژادی علیه سیاه‌پوستان آفریقای جنوبی که در سال 1950 رسماً آغاز شد. در سال 1970 تظاهراتی علیه آپارتاید توسط طرفداران لغو اون برگزار میشه و در مارس 1970 هم بیش از 70 آفریقایی کشته میشن. نلسون ماندلا یکی از مخالفان اصلی آپارتاید بوده که در سال 1962 دستگیر شده و بعد از محاکمه به حبس ابد محکوم میشه و در سال 1990 ماندلا در سن 72 سالگی آزاد میشه و مبارزه خودش رو برای حقوق انسانی اهالی آفریقای جنوبی اثر میگیره. یک سال بعد هم کنگره ملی آفریقای جنوبی پیروز میشه و ماندلا به ریاست جمهوری میرسه و رژیم آپارتاید در مورد سیاه‌پوستان لغو میشه. ماندلا به حقوق مساوی برای تمامی اهالی آفریقای جنوبی چه سیاه‌پوستان و چه سفیدپوستان معتقد بوده. اعلامیه جهانی علیه آپارتاید در ورزش هم در تاریخ 14 دسامبر 1977 توسط مجمع عمومی سازمان ملل به تصویب رسیده که به طور جدی بر از بین بردن فوری آپارتاید در ورزش تاکید میکنه. آپارتاید در عرصه ورزش به معنای تبعیض نژادی و سلب حقوق مسلم عده‌ای خاص مثل زنان و کودکان از امکانات ورزشی و فرصت‌های آموزشی است که در اخبار نقض حقوق بشر هم دوستای عزیزمون اشاره کردن به مواردی از این. اما ماده یک این کنوانسیون میپردازه به تعریف یه سری اصطلاحات، از جمله اصطلاح آپارتاید که اصطلاح آپارتاید اطلاق میشه به یک سیستم سازمان یافته جدایی و تبعیض نژادی به منظور ایجاد و حفظ تسلط یک گروه نژادی از اشخاص بر گروه نژادی دیگر از اشخاص و ظلم مداوم در حق اونها به گونه‌ای که در آفریقای جنوبی اعمال می‌شد. آپارتاید در ورزش یعنی به کارگیری سیاست‌ها و رویه‌های مربوط به چنین سیستمی در فعالیت‌های ورزشی خواه بر مبنای حرفه‌ای یا به صورت آماتوری ترتیب یافته باشند. اصطلاح بعدی که تعریف میشه در این کنوانسیون تسهیلات ورزش ملی هست که یعنی بهره برداری از هر گونه تسهیلات ورزشی در چارچوب یک برنامه ورزشی که تحت نظر یک دولت ملی اداره میشه. اصطلاح دیگه اصل المپیک هست، یعنی اصلی که به موجب اون هیچ گونه تبعیضی به سبب نژاد، مذهب یا وابستگی های سیاسی مجاز نیست. و اصطلاح بعدی قراردادهای ورزشی هست که اطلاق میشه به هر قراردادی که به منظور سازمان دادن، پیشبرد و اجرای هر گونه فعالیت ورزشی یا حقوق مربوط به اون از جمله ارائه خدمات مختلف ورزشی در واقع این قراردادها منعقد میشن. ارگان‌های ورزشی در این کنوانسیون اینطور تعریف میشن که هر تشکیلاتی که به منظور سازمان دادن فعالیت‌های ورزشی در سطح ملی ایجاد شده باشه، من جمله کمیته‌های ملی المپیک، فدراسیون‌های ملی ورزشی یا کمیته‌های ملی مدیریت ورزشی. و تیم اطلاق میشه به گروهی از ورزشکاران که با هدف شرکت در فعالیت‌های ورزشی برای انجام مسابقه با گروه‌های سازمان یافته دیگر از همین قبیل تشکیل شده باشه. اصطلاح ورزشکاران هم یعنی مردان و زنانی که در فعالیت‌های ورزشی به صورت انفرادی یا تیمی شرکت می‌کنن و همچنین مربیان و مدیران و تمرین دهندگان و سایر مقاماتی که اقداماتشون برای عملکرد یک تیم ضروری هست. اما بپردازیم به اصل دوم قانون اساسی که گفته بر پایه ایمان، کرامت و ارزش والای انسان و آزادی توأم با مسئولیت او در برابر خدا هست که به وسیله اجتهاد مستمر فقها یا جامعه و شرایط بر اساس کتاب و سنت معصومی و با استفاده از علوم و فنون و تجارب پیشرفته بشری و تلاش در پیشبرد آنها نفی هر گونه ستمگری و ستمکشی و سلطه‌گری و سلطه‌پذیری به برقراری قسط و عدل و استقلال سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و همچنین فرهنگی و همبستگی ملی در واقع منجر میشه. بر اساس این قوانین است که ورزشکاران ایرانی متاسفانه مجبور به باخت در میادین ورزشی میشن تا مبادا با حریفان اسرائیلی مبارزه کنند.
چرا که طبق این در واقع اصل دوم باید همه چیز بر اساس کتاب و سنت باشه، که خب میدونیم که فقها و اون از در واقع مجتهدان جامع و شرایط هم همه این قوانین رو خودشون تفسیر به رأی میکنن و متأسفانه در اخبار هم شنیدیم که دوست عزیزمون گفتن که از جانب مردم حرف میزنن که مثلا ورزش مختلف باعث میشه که یه سری افراد اگه هم دوست دارن در ورزش همگانی شرکت کنن زده بشن و نیان، در صورتی که اصلا حرف مردم در واقع کاملا متفاوت با این چیزی هست که اونها از جانب مردم حرف میزنن. اصل سوم قانون اساسی میگه که دولت جمهوری اسلامی ایران موظفه برای نیل به اهداف اصل دوم همه امکانات خودش رو به کار بگیره، یعنی ایجاد محیط مساعد برای رشد فضایل اخلاقی بر اساس ایمان، تقوا، مبارزه با کلیه مظاهر فساد و تباهی و همچنین بالا بردن سطح آگاهی های عمومی در همه زمینه ها با استفاده صحیح از مطبوعات و رسانه های گروهی و وسایل دیگر. آموزش و پرورش و تربیت بدنی رایگان برای همه در تمام سطوح و تسهیل و تعمیم آموزش عالی. تقویت روح بررسی و تتبع و ابتکار در تمام زمینه های علمی، فرهنگی و اسلامی از طریق تأسیس مراکز تحقیق و تشویق محققان. تامین آزادی های سیاسی و اجتماعی در حد قانون و رفع تبعیضات ناروا و ایجاد امکانات عادلانه برای همه در تمام زمینه های مادی و معنوی و ایجاد نظام اداری صحیح و حذف تشکیلات غیر ضروری. خب میبینیم که متاسفانه اون چیزی که در قانون اساسی نوشته شده، شاید اگر کسی از بیرون این قانون اساسی بخونه میگن خب خیلی خوبه دیگه، تمام حقوق افراد رعایت میشه، در صورتی که ما میبینیم که اون چیزی که اجرا میشه با اون چیزی که نوشته و تألیف شده هست کاملا در تضاد هست. خب بر اساس معیارهای اسلام همه چیز باید باشه، تعهد برادرانه نسبت به همه مسلمانان و حمایت بی‌دریغ از مستضعفان جهان، در حالی که نه تنها آموزش و پرورش و امکانات ورزشی رایگان در اختیار مردم قرار نمیگیره، بلکه کیفیت آموزش در زمینه ورزش بسیار پایینه و تعداد زیادی از معلمان ورزش در مدارس معلمان غیر متخصص هستند که باعث میشن که آموزش‌های بنیادین سنین کودکی و در واقع سنین طلایی ورزشی هرز بده. در مورد وریا غفوری هم صحبت کردن دوست عزیزمون در اخبار، که خب ایشون همیشه در تیتر اخبار ورزشی بودن به خاطر اعتراضاتی که داشتن، همچنین در اعتراضات آبان و حتی کشته شدن دختر آبی و یا سخنان ظریف درباره کمک به فلسطین در اینستاگرام خودشون ایشون عکس العمل نشون داده بودن و به عنوان فردی هستن که در واقع بیانات خودشون و عقاید خودشون رو آزادانه بیان میکنن و متاسفانه به خاطر اینکه آزادی بیان وجود نداره در کشور ما با بی‌عدالتی از تیم حذف میشن یا به بازی ها دعوت نمیشن. اصل 48 قانون اساسی میگه که در بهره برداری از منابع طبیعی و استفاده از درآمدهای ملی در سطح استان ها و توزیع فعالیت های اقتصادی میان استان ها و مناطق مختلف کشور باید تبعیضی در کار نباشه، به طوری که در هر منطقه فراخور نیازها و استعدادها در واقع امکانات پخش بشه. اصل 101 میگه به منظور جلوگیری از تبعیض و جلب همکاری در تهیه برنامه های عمرانی و رفاهی استان ها و نظارت بر اجرای هماهنگ اونها، شورای عالی استان ها مرکب از نمایندگان شوراهای استان ها تشکیل میشه و نحوه تشکیل و وظایف این شوراها رو قانون مشخص میکنه. این شوراها شاید در ظاهر تشکیل بشن اما عملا نفعی به حال مردم برای تغییرات مؤثر در عرصه ورزشی متاسفانه ندارن و کاملا تشریفاتی هستن و بیفایده هستن. اصل 19 میگه مردم ایران از هر قوم و قبیله‌ای که باشن از حقوق مساوی برخوردارن و رنگ و نژاد و زبان و مانند اینها سوه هیچ گونه امتیازی نخواهد بود. این در حالی که در سیستان و بلوچستان، کردستان، بوشهر، کنگان، اصلویه با وجود فراوانی قشر جوان و فراوانی منابع طبیعی ملی در واقع عمق محرومیت ها در ورزش به چشم میخوره، در صورتی که این استان ها هستن که در واقع عمده نفت کشور و گاز کشور رو در خودشون دارن و میتونن به راحتی از درآمد اونها و
یا از مالیاتی که از شرکت هایی که آلودگی هوا ایجاد میکنن بتونن امکانات ورزشی برای افراد فراهم بکنن. خب در استانهای برخوردار هم من میخواستم این نکته رو اشاره کنم که حالا اونها استانهای محروم هستن، استانهای مرزی هستن، مشکلات همیشه براشون بوده و این مشکلات هم خیلی عادی سازی شده در طول این سالهایی که جمهوری اسلامی در واقع حکومت رو در دست داشته. اما در استانهای برخوردار مثل استان اصفهان هم ورزشگاهی مثل ورزشگاه نقش جهان سالها ساختش به طول انجامید و مردم برای دیدن یه مسابقه مجبور بودن از اصفهان به فولادشهر بیان 30 کیلومتر در اتوبان رانندگی کنن و چه خطراتی همیشه پیش می اومد و چه تصادفاتی رخ میداد برای اینکه افراد علاقمند به فوتبال بتونن برسن به ورزشگاه فولادشهر تا یه فوتبال تماشا بکنن. در مقابل بودجه کشور ما صرف جنگ افروزی یا پروژه های عمرانی در فلسطین و لبنان میشه و در حالیه که مردم سیستان و بلوچستان نه تنها از امکانات ورزشی برخوردار نیستن، حتی از آب آشامیدنی هم بی بهره هستن. اصل 20 قانون اساسی میگه همه افراد ملت، اما از زن و مرد یکسان در حمایت قانون هستن و از همه حقوق انسانی، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی با رعایت موازین اسلام برخوردارن. اصل 21 میگه دولت موظف حقوق زن رو در تمام جهات با رعایت موازین اسلامی تضمین بکنه، مثلا ایجاد زمینه‌های مساعد برای رشد شخصیت زن و احیای حقوق مادی و معنوی او. ولی زنان ایرانی در حالی نمیتونن در ورزشگاه حاضر بشن که در هنگام برگزاری مسابقات بین‌المللی در ایران زنان دیگر کشورها اجازه ورود به ورزشگاه‌ها رو دارن. طبق قانون‌های جهانی نیز جلوگیری از ورود خانم‌ها به ورزشگاه‌ها ممنوع است. سحر خدایاری که در شبکه‌های اجتماعی و رسانه‌ها با لقب دختر آبی شناخته میشه از هواداران تیم فوتبال استقلال تهران بود که در اعتراض به دستگیری و محکومیت خودش به زندان بابت تلاش برای ورود به ورزشگاه و تماشای مسابقات فوتبال اقدام به خودسوزی کرد و در 18 شهریور 98 متاسفانه درگذشت. او داره مدرک کارشناسی از دانشگاه بود و در آخرین مراجعه به دادگاه مطلع شد که باید برای تحمل حکم 6 ماه حبس زندانی شد. واقعی در گذشته او بازتاب گسترده‌ای رو در سطح جهانی و در بین هواداران ورزش فوتبال در پی داشت. این رویداد منجر به نخستین حضور ناگزینشی بانوان ایرانی در ورزشگاه فوتبال برای تماشای یک بازی ملی بعد از انقلاب 57 شد. بازی فوتبال ایران و کامبوج که مسئولین به دلیل حساسیت‌های بین‌المللی بر سر مرگ این بانو و فشارهای فدراسیون جهانی فوتبال مجبور به پذیرش اون شدن. اونها با فاصله در واقع 2 تا جایگاه بین خانم ها و آقایون در ورزشگاه و استفاده از حصارهای فلزی اون هم در قرن 21 که در تمام دنیا زنان و مردان مساوی هستن و این بازی رو در واقع اجرا کردن و تازه با این سوابق ایران متاسفانه باز هم ایران به عضویت کمیسیون زنان سازمان ملل در آمده. با توجه به اینکه دوچرخه سواری، صخره نوردی و شنا در فضای آزاد، وزنه برداری و بوکس جزو ورزش‌هایی هستند که زنان برای پرداختن به اونها سالها در مبارزه با قوانین ناعادلانه جمهوری اسلامی ایران بودند که همش به اسم اسلام و قوانین اسلامی و همطور که می‌بینین آخر تمام قوانین ما در قانون اساسی هم این تبصره در واقع گنجونده شده که محدودیت‌های بسیار برای زنان فراهم آورد. اصل 22 میگه حیثیت، جان، مال، حقوق، مسکن و شغل اشخاص از هر گونه تعرضی مصون هست مگر در مواردی که قانون تجویز میکنه که باز این خودش تفسیری هست که جای بحث داره. سمیرا زرگری سرمربی تیم ملی اسکی به دلیل ممنوع خروجی توسط همسرشون نتونستن به همراه تیم ملی به رقابت‌های قهرمانی جهان در ایتالیا اعزام بشن. ایشون همچنین خطاب به مسئولان نوشته بودن که فقط به حمایت مسئولان نیاز دارم چون سالهاست برای پرچم کشورم زحمت کشیدم و عاشق کشورم هستم. اما غافل از این که همین مسئولان هستن که این قوانین رو تصویب و اجرا میکنن. اصل 23 میگه تفتیش عقاید ممنوعه و هیچ کس رو نمیشه به صرف داشتن عقیده‌ای مورد تعرض و مؤاخذه قرار داد.
اما حمزه رازیانی جودوکار و قهرمان جوجیتسو در ایران، عضو سابق تیم ملی جوجیتسو ایران و رئیس سابق این انجمن در غرب کشور، در سال 2013 با گرفتن 3 مدال طلا در رشته رزمی فنی ترین رزمیکار غرب ایران نام گرفته. وی در مسابقات مجمع انتخابی تیم ملی جوجیتسو در اصفهان در شهریور 92 مدال طلا کسب کرده. حمزه رازیانی بعد از اینکه دین خودش رو از اسلام به بهائیت تغییر داد، از تیم ملی حذف شد و همچنین ریاست این انجمن در غرب کشور هم از اون گرفته شد. روز 22 تیر 93 نیروهای امنیتی حکومت دفتر اون رو مورد بازپرسی و بازرسی قرار دادن و اون رو برای مدتی بازداشت کردن. اون همچنین مجدداً در 21 مرداد 93 از سوی اداره اطلاعات کرمانشاه احضار شد و بعد از اون هم مجبور به ترک ایران شد. ورزشکار دیگری که با نام نوید افکاری شناخته شد در واقع، به دلیل شرکت در اعتراضات گسترده مردمی در آبان 98 که به خاطر گرانی بنزین رخ داد، به اتهام قتل یک مأمور امنیتی در جریان این اعتراضات به 2 بار اعدام محکوم شد و بدون دسترسی به محاکمه عادلانه و حتی محروم شدن از خداحافظی با خانواده‌اش علی‌رغم فشارهای بین‌المللی اعدام شد. و الان هم خوب می‌دونیم که برادرانشون در حبس هستن و زیر فشار شکنجه هستن که علیه یکدیگه اعتراف کنن. خب این هست آزادی بیان و عقیده در یک نظام دیکتاتوری مثل جمهوری اسلامی ایران که میبینیم که ورزشکاران رو که در واقع الگوهای خوبی میتونن باشن برای افراد جامعه و نوجوانا، اینطور مسکوت میکنن و فعالیت‌هاشون رو محدود میکنن به اون قوانین خودمختارانه که خودشون تصویب کردن، قانون اساسی که خودشون با تفسیرهای مختلف محدودش کردن و متاسفانه مردم رو از حقوقشون محروم کردن. و واقعا تبعیض نژادی رو میبینیم که در ورزش هم خیلی اتفاق میفته، همونطور که موضوع بحث امروز ما بود در مورد آپارتاید. و اینها تازه یک بخش کوچکی از نقض حقوق انسان ها در جمهوری اسلامی ایران هست که در قالب آپارتاید دینی و جنسیتی در موردش امروز من تونستم در این فرصت محدود صحبت کنم. مرسی که گوش دادین و حوصله به خرج دادین. سپاسگزارم سرکار خانم حق‌وعلی گرامی از کنوانسیون، رو خیلی عالی و کامل توضیح دادید، ولی متاسفانه شاهد آپارتاید نژادی، قومی، مذهبی توی ایران هستیم و خیلی عجیبه که قانون اساسی که خودشون این رو تایید کردن، امضا کردن، یا موارد اعلامیه جهانی حقوق بشر یا حتی حقوق شهروندی که سال 1395 امضا شد و تصویب شد، وقتی میخونیم حتی یک موردش هم در ایران اجرا نمیشه. این واقعا بعیده. الان شما به مواردی از قانون اساسی اشاره کردید که چقدر زیبا بود، چقدر قشنگ بود، ولی اصلا توی ایران ما شاهد این موارد نیستیم متاسفانه و هیچ کس هم پاسخگو نیست. این اتفاقایی که الان توی ایران داره میفته، هیچ کس پاسخگو نیست که چرا اصلا به قوانینی که خودشون تایید کردن نه اجرا میکنن، نه موارد نقض رو پاسخگو هستن. بازم سپاسگزارم از شما، از همکاران گرامی. اگر بله، آقای حسنزاده بفرمایید، خواهش میکنم. درود بر شما. وقت صدای بنده هست؟ بله بفرمایید. خسته نباشید میگم به شما و همچنین همکاران گرامی. در مورد بحث آپارتاید و تبعیض جنسیتی میخواستم امروز صحبت کنم. فقط یک نمونه رو بگم. بعد از تعطیلات حالا ورزشی توی ایران، مخصوصا توی رشته فوتبال، از دیروز لیگ برتر فوتبال آغاز شد
و قرار بر این بود طبق قول‌هایی که به فیفا داده بودند که بانوان در از اولین مسابقات لیگ بتونن در یک سهم کوچیکی در بین تماشاگران مرد داشته باشن و به استادیوم ها بیان و حتی بعضی از کارشناسان گفتن چرا ازش الگو نگیریم که بخوایم برای ورزش‌های دیگه هم استفاده کنیم این قضیه رو، که نخواهیم هی جواب فدراسیون فوتبال رو بدیم یا فدراسیون جهانی دیگر. اما از اونجایی که به هر حال این مسئله فقط دست وزارت ورزش نیست و حتما علمایی در قم، در مشهد، تهران این قضیه رو خیلی محکم کاری میدونن و اصلا ازش نمیگذرن، متاسفانه علی رغم این که بلیت های زیادی فروخته شد به بانوان از طریق سامانه های اینترنتی، ولی هفته اول بازی استقلال سپاهان رو دیدیم که بدون تماشاگر برگزار شد. حالا چرا؟ فقط به این دلیل که چون نمیخواستن بذارن بانوان بیان توی ورزشگاه، صورت مسئله رو پاک کردن، گفتن حالا ما میتونیم، آخه محروم میشه ایران اگر تماشاگران میومدن و اجازه حضور بانوان نبود، سریع فیفا ایران رو محروم میکرد، تحت نظر داشتن این مسابقه رو. اومدن کلن بازی ها رو بدون تماشاگر در هفته اول تصویب کردن که برگزار بشه و صورت مسئله رو پاک کردن. حالا مثلا از الان تا هفته آینده که هفته دوم هست، چه تدبیری میخوان بیاندیشن یا یکی از علما بخواد یک حالا فتوای جدیدی بده من نمیدونم، ولی ما هر سال داریم، حالا اونایی که به فوتبال علاقه دارن، مخصوصا بانوانی که جوان هستن دوست دارن تو استادیوم ها حضور پیدا کنن، بازی رو از نزدیک تماشا کنن، یک شوقی داشته باشن مثل مردا، مثل سالها جوانهای ایرانی که آقایون و پسرهایی که میان تو استادیوم و این جو رو تجربه میکنن، اونا هم حق دارن که اینو تجربه کنن. ولی متاسفانه ما صورت مسئله رو پاک میکنیم تو کشورمون و اصلا به این قضیه اهمیت نمیدیم. حتی یه مسئله دیگه هم که هست، اینکه خودتون میدونین نظام جمهوری اسلامی ایران در روزگاری به سر میبره که بسیار از عملکردهای اجتماعی مردم، مخصوصا عملکردهای خودجوششون، میترسه و از طرفی این میدون دادن به بانوان یک معضل بزرگه. چرا که اگر توی یک اقدام اجتماعی بزرگ قرار گرفته بشه این مملکت ما، بانوان خیلی نقش مهم می دارن، همچنین جوانان و نوجوانانی که حالا اصطلاحاً هم دانش آموزن هم دانشجو، به این خاطر هست که اینا همچنان دارن به تعویق می دازن که حداقل حق یک بانو رو رعایت کنن و اجازه بدن توی مسائل اجتماعی مثل حضور در ورزشگاه ها خودشون رو نشون بدن. مطمئناً جو بسیار جو عالی میشه و تجربه خوبی میشه، ولی اینا نمیخوان بذارن که این تجربه خوب رو اصلا مسئولین ورزشی ما، مسئولین برگزار کننده مسابقات اینا رو درک کنن و میخوان به همون روش خودشون ادامه بدن و هفته به هفته و حالا روز به روز این رو لفتش بدن. من متاسفم بابت این قضیه، گفتم که توی چند دقیقه در موردش صحبت کنم. خیلی ممنون که بنده وقت. پس بسرم آقای حسنزاده گرامی، بله متاسفانه، ولی خب این مربوطه به این زمان نیست که حالا بگیم که چون میترسن از حالا تظاهرات خانوما یا اعتراضاتشون. این خب یه سابقه بالای 40 سال داره. متاسفانه روحانیون تو همه کارا دخالت میکنن، از قسمت سلامت گرفته تا فدراسیون ورزشی، اجازه نمیدن که خودشون واسه فدراسیونشون و واسه وزارتشون تصمیم بگیرن، همه جا دخالت میکنن و اصلا هم نمیخوان کنار بیان، یعنی
حالت میگه مرغ با یه پار داره، روی همون موضع خودشون پافشاری میکنن علارغم خواست مردم، علارغم خواست مجامع بین المللی، فقط میگن حرف خودمونه و به هیچ عنوان نمیخوان به آزادی های مشروع زنان که نصف بیش از نصف جمعیت ایران رو الان تشکیل میده اینا پاسخگو باشن و نگاه کنن به خواسته هاشون. هیچ وقت نبودن و الان هم همچنان نیستن متاسفانه. خب از همکاران اگر اظهار نظری دارید بفرمایید. بسیار عالی. سخنران بعدی سرکار خانم زهرا رهایی هستند با سخنرانی با موضوع سرداران سپاه و مداحان رهبر، حامیان رؤسای فدراسیون های ورزشی. سرکار خانم رهایی اگر آماده هستید بفرمایید. خواهش میکنم. سلام و خسته نباشید میگم دوباره خدمت شما همکاران. با اجازه من سخنرانیمو با یک شعر زیبا از آقای عباس وایدیان شاهرودی آغاز میکنم. آری، آزادی تا ابد زنده است، تا روزی که آخرین قطره خون در رگهای آخرین آزادی خواه حامل آخرین کروموزوم خواهد بود. آنان با نامهای سیاه به دیار نابودی پا گذاشتند و آزادی خواهان قرنهاست در اندیشه مردمان آزاد زندگی کردند. بوی آزادی را در قطرات باران استشمام می کنم. این حقیقتی است که ما را زنده نگه می دارد. ورزش ایران تقریبا از اواسط دهه 70 آرام آرام درهای خود را به روی مدیرانی که از سپاه وارد اتاقهای مدیریتی می شدند باز کردند. مردانی که محمد دادگان در شبکه‌های تلویزیونی از حضور آنها سخن گفت. اما واقعا ورزش ایران چرا پر شده از فرماندهان سپاه؟ آیا این به دلایل امنیتی است؟ پاسخ متاسفانه منفی است، چون سپاه زیر نظر شخص رهبر جمهوری اسلامی ایران علی خامنه ای در تمام ارکانهای عمومی و خصوصی جامعه باید نظارت داشته باشد و سرمایه و درآمدها را چپاول کند. این داستان همینطور که اشاره شد برای امروز و دیروز نیست و مدت ها می باشد که رد پای سرداران سپاه پاسداران را در عرصه فوتبال و سایر ورزش ها مثل وزن برداری و تیراندازی و غیره شاهد بوده ایم، به طوری که این روزها به هر گوشه فوتبال و ورزش ها و فدراسیون های ورزشی ایران که نگاه کنید نامی از سرداران سپاه را می بینید. سردارانی که یا مدیرعامل باشگاه ها هستند و یا ریاست هیئت های فوتبال استان ها را بر عهده دارند و یا در حال خرید و فروش تیم ها هستند و یا رئیس فدراسیون. سردارانی مثل سردار اکبر غمخوار، سردار مصطفی آجرلو، سردار کریم ملاهی، سردار شهریاری، سردار هاشم قیاسیراد، سردار شاکری، سردار شفق، سردار جعفری، سردار عزیز محمدی، یکی از سردارانی که راه ورود سرداران دیگر به فوتبال ایران را باز کرد سردار اکبر غمخوار بود که در اوایل دهه 80 به مدیرعاملی پرطرفدارترین تیم فوتبال ایران یعنی پرسپولیس انتخاب شد. سرداری که از بنیاد تعاون سپاه و بنیاد مستضعفان به فوتبال آمد و حالا رئیس کانونهای مسافرتی و جهانگردی ایران است. البته لیست سردارانی که به عنوان مدیر عامل و هیئت مدیره در ورزش حضور دارند به همین نامها خلاصه نمی شود. می توان به نامهای دیگری نیز اشاره کرد که از حوصله خارج است و لیست عریض و طویلی می طلبد. بنابراین به همین نامها اکتفا می کنم. در دهه 70 با توجه به اهمیتی که فوتبال در سطح بین المللی یافت و نقش تاثیرگذاری در معادلات سیاسی پیدا کرد، جمهوری اسلامی هم به اهمیت آن واقف شد و سیاست رژیم در ارتباط با این ورزش محبوب تغییر پیدا کرد و تیم‌های ورزشی یکی پس از دیگری به تملک سپاه پاسداران، نیروی انتظامی و صنایع سنگین کشور و وزارتخانه‌ها و سرمایه‌داران وابسته به نظام درآمدند و مدیریت آنها به عهده نیروهای حزب‌اللهی رژیم گذاشته شد. آنچه در اداره باشگاه‌ها و فدراسیون‌های ایران می‌گذرد
در هیچ کجای دنیا سابقه ندارد. افراد نظامی از این تیم به آن تیم می روند و مدیرعامل تیم های متفاوت می شوند. آجرلو از پاس تهران به استیل آزیم می رود و سپس مرد پشت پرده تراکتور سازی می شود. کریم ملاحی از پاس به ابو مسلم خراسان و سپس تراکتور سازی تبریز و بعد پاس همدان می رود. سردار احمد شهریاری از سبا باتری به هیئت مدیره استقلال می رود و کاندیدای مدیرعاملی این باشگاه می شود. ناصر شفق از ابو مسلم به تراکتور سازی تبریز می رود و سپس یکی از گزینه‌های اصلی هدایت پرسپولیس می شود. ناصر شه سواری از ابو مسلم به سبا باتری و پیکان و تا مرز مدیرعاملی داماش پیش می رود. سردار صلاحی از پاس تهران به ابو مسلم خراسان می رود. مهدی تاج عضو هیئت رئیسه فوتبال می شود و در این حال عضو هیئت مدیره پرسپولیس هم می شود. عزیز الله محمدی از فجر سپاسی به فدراسیون فوتبال راه پیدا می کند. اما نکته قابل اشاره استان خراسان است که دارنده بیشترین سرداران فوتبال ایران است. شاید هیچ شهری چون مشهد و هیچ استانی مانند خراسان رضوی شاهد حضور سرداران سپاه در فوتبال نباشد. هر دو تیم معروف مشهدی یعنی ابو مسلم و پیام مقاومت در سالهای اخیر همواره توسط سرداران سپاه اداره شدند. سردار علی سلاحی از دیگر سرداران فوتبال خراسان و ایران است که مدتی مدیرعامل باشگاه پاس و سپس باشگاه پیام مشهد بوده است. سردار هاشم قیاسی‌راد جانشین کنونی فرمانده سپاه امام رضا استان خراسان نیز که پیش از این مدیرعامل باشگاه پاس تهران و ابو مسلم مشهد بوده همکنون از زینفوسترین مسئولان ورزشی مشهد است. سردار شاکری نایب رئیس هیئت مدیره باشگاه پیام مشهد نیز از دیگر سرداران فوتبال خراسان است. از اینها گذشته سپاه اسپانسر تیم ها هم هست. مثلا اسپانسر تیم فوتسال آذربایجان غربی سپاه شهدای این استان است. فساد در رشته های مختلف ورزشی مخصوصا فوتبال که امروزه در 208 کشور دنیا و با بیش از 250 میلیون فوتبالیست که 2 میلیون و 500 نفر از آنها ایرانی هستند روزانه ابعاد وسیعی به خود می‌گیرد و با توجه به اینکه در فیفا ابزار و اراده قوی در برخورد به این نوع از فساد گسترده وجود ندارد از قرار معلوم نقطه پایانی هم بر این پدیده مخرب دور از انتظار است. همزمان با افشای فساد در فیفا دیوار شیشه ای این پدیده در فدراسیون فوتبال ایران تحت حاکمیت رژیم اسلامی به سرعت فرو ریخت، به نحوی که ابعاد پشت پرده افشای گسترده فساد مالی و اخلاقی در فدراسیون فوتبال و تحقیق در این پرونده به کمیسیون اصل 90 مجلس رژیم اسلامی جهت تهیه گزارشی از این فساد ارجاع شد. در فوتبال معلوم نیست که گردانندگان سپاه چه می‌خواهند، ولی معلوم است که همانند کلیه مؤسسات و نهادها که اینان با مجوز مستقیم از علی خامنه‌ای و بیت رهبری در اختیار گرفته و به نابودی کشاندند، ورزش و فوتبال را گرفتار همان سرنوشت کردند و می‌کنند. از قرار همانطور که خود بدون تحصیل و بدون گذراندن دوره‌های مختلف به درجه سرداری، سرتیپی و سرلشکری رسیدند، با ورزش و فوتبال هم می‌خواهند به همان گونه ورود و رفتار کنند. در واقع فوتبال ایران ورزشی است هیجان‌ساز و اگر تحت کنترل نیروهای سپاه، نیروی انتظامی نباشد، ممکن است برای رژیم مسئله ساز شود. این مسئله ساز بودن را حداقل در دو مورد رژیم شاهد بوده‌ایم. که در صورت درگیری به دلیل گسترش آن در سطح کشور، احتمال سقوط هم می‌رود. یکی در زمان کسب تساوی در برابر استرالیا و دیگری به هنگام پیروزی ایران بر کره جنوبی که هر دو بار منجر به صعود ایران به جام جهانی شد و در این دو مورد مردم همانند سیل به خیابان‌ها سرازیر شدند و به جشن و پایکوبی پرداختند که هیچ نیروی نظامی قادر به کنترل آن نبود. به همین دلیل نیروهای نظام و انتظامی اصلا خود را وارد درگیری با ملت نکردند و حتی در خیابان‌ها هم حضور نیافتند، زیرا می دانستند در صورت بروز کوچکترین حادثه‌ای ممکن بود مردم دست به کاری بزنند که مهارش از توان کنترل هیچ کدام از نهادهای نظامی و امنیتی کشور بر نیاید.
از جهت دیگر فوتبال در ایران می توانست و می تواند محل خوبی برای درآمدزایی برای سران سپاه نظامی شود و علاوه بر آن می تواند در انتخابات حکومتی نیز به کار آید. باید پرسید حضور فرماندهان سپاه پاسداران در فوتبال چه ضرورتی دارد و آنها چه نیازی به خدمتگذاری در ورزشی دارند که حتی پایشان به توپ نخورده و اگر هم خورده در دوران کودکی بوده است. به راستی چرا اراده‌ای برای بررسی و کاوش و رسیدگی در فساد مالی حاکم بر فوتبال ایران وجود ندارد؟ فوتبال امروز آینه تمام نمای جامعه ایران است. فوتبال یک صنعت پردرآمد است و به مانند سایر عرصه‌های صنعتی و مالی در ایران سپاه پاسداران بر آن چنگ انداخته است. این روزها به هر گوشه فوتبال و ورزش ایران که نگاه کنید نامی از سرداران سپاه می‌بینید. در فوتبال باشگاهی امروز ایران میلیاردها تومان پول بیت المال به حراج گذاشته شده و سرداران سپاه سهم خود را می‌خواهند. با پایان جنگ سپاهیان وارد عرصه‌های جدید شدند. نفت، مخابرات، راهسازی، پلسازی و هر جای دیگر که غارت بیت المال امکان داشته باشد. فوتبال یکی از میادینی است که هم پول فراوان دارد و هم جنب و جوش و حرارتش میتواند فرماندهان قدرت طلب سپاه را جذب کند. پا به توپ شدن آنها نه از عشق به فوتبال بلکه به خاطر ثروت و قدرت است. روزنامه صدای عدالت هم چند سال قبل به موضوع فساد در فوتبال اشاره کرد و نوشت واقعیت این است که آنچه در عرصه فوتبال ایران می‌گذرد یک تراژدی بزرگ است. مافیای فوتبال ایران به عنوان یک کارتل بزرگ اقتصادی شما بخوانید دلالی و کارچاق کنی که سالهاست همانند زالو به جان بودجه ورزش کشور افتاده و عجب روزگار سرمستانه ای را سپری می‌کند. شگفت‌انگیزترین نکته‌ای که در رابطه با فساد مالی وجود دارد این است که با وجود رسوایی‌های متعدد این پدیده همچنان در حال رشد است و تخلفات صورت گرفته روز به روز پررنگ می شود. دعوای سر و صدای مالک و مدیرعامل وقت باشگاه تهرانی بارزترین نمونه در چند سال اخیر محسوب می شود. ناپدید شدن میلیاردها تومان پول در چرخه مدیریت ناصحیح چند باشگاه به دفعات طی سالهای گذشته مشاهده شده. اما فقدان مدرک موجود برای جلوگیری از این پولشویی‌ها و رانتخاری‌ها باعث شده متخلفان مشکل چندانی برای ادامه تخلفات اثبات نشده خود نداشته باشند. پولشویی اتفاقی غیرقابل انکار در برخی از باشگاه‌هاست. این پولشویی همیشه در لفافه قرار داشته و قرار نیست جزئیات آن فاش شود. اتفاقات مربوط به باشگاه مورد اشاره تنها نمونه‌ای جزئی در این زمینه به شمار می رود و بقیه اتفاقها مشابه با آنچه در این باشگاه رخ داد در سکوت کامل خبری و به نوعی به صورت چراغ خاموش پیش رفت. حتی برخی از مواردی هم که بازتاب قابل توجهی در رسانه ها داشت بدون اینکه به سرانجامی برسد به حال خود رها شد، مانند ناپدید شدن چند صد میلیون پول در یکی از باشگاه های پرطرفدار. با نگاهی به گزارش سالانه سازمان شفافیت بین الملل در مورد فساد اداری و اقتصادی در کشورهای مختلف دنیا متوجه میشم که در میان کشورهای دنیا ایران همیشه در رده های آخر قرار گرفته است. رژیم اسلامی نه تنها در این رده بندی فساد بلکه در سایر موارد دیگر نیز به گونه ای است که در هر گوشه از این جهان پهناور خبری بحثی یا حادثه ای در رابطه با آماری از جنایت، قاچاق مواد مخدر، اعدام، شکنجه، زندان، دزدی، تجاوز، ترور خرافه، جنگ، تبعید، نابرابری در عرصه‌های سیاسی، اقتصادی و اجتماعی بین زنان و مردان انتشار علنی یابد، بلافاصله نمونه‌هایی به مراتب بزرگتر، مخربتر و فاسدتر از موارد فوق در ایران تحت حاکمیت رژیم اسلامی از رسانه‌های داخلی و خارجی که انتشار علنی می‌یابد را به وفور می‌توان دید. حضور سپاه پاسداران در تمامی عرصه‌های سیاسی، نظامی، اقتصادی و فرهنگی کشور اگرچه تا چندی پیش از سوی مقامات ارشد نظام و مسئولان رده بالای این نهاد نظامی کتمان می‌شد، اما مدتی است که برخی فرماندهان و وابستگان سپاه ضمن دفاع از فعالیت‌های غیر نظامی این نهاد نظامی و نفوذ باور نکردنی در عرصه‌های سیاسی، فرهنگی و ورزشی آن را در راستای خواست رهبری جمهوری اسلامی ایران قلمداد می‌کنند. کمتر کسی تصور می‌کرد که نهاد نوپای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی
که در واقع با هدف حفاظت از انقلاب اسلامی و دستاوردهای آن شکل گرفته بود، پس از 4 دهه همچون اژدهایی هزار سر در تمامی عرصه‌های اقتصادی، نظامی، امنیتی، سیاسی، فرهنگی و اجتماعی و حتی ورزشی کشور نفوذ کرده و تمام شؤون کشور را با توسل به قدرت نظامی و امنیتی و اقتصادیش اداره کند. جریان فساد در فوتبال ایران به همه لایه‌ها نفوذ کرده و دامنه آن اکنون گسترده تر از هر زمانی است و دنباله طویلی هم برای آن تصور می شود. فوتبال اکنون با این تخلفات چهره مخدوشی پیدا کرده است. شاید تنها نکته طنز مبحث فساد این باشد که هنوز عده‌ای آن را باور ندارند و معتقدند فوتبال ایران پاک است. واقعا چه کسی پاک بودن فوتبال ایران را باور دارد؟ اکنون با نگاهی به ورزش وزنه برداری، نگاهی کوتاه و اجمالی به مدیریت سپاهی و امنیتی آن، یعنی علی مرادی می‌پردازیم. در ورزش ایران علی مرادی نمونه‌ای از مدیریت با پشتوانه سیاسی و امنیتی محسوب می‌شد. پریسا جهانفکریان، وزنه بردار پناهنده ایران در آلمان، می‌گوید در این سال‌ها هر چقدر ورزشکاران اعتراض می‌کردند، هیچ کس توجهی نمی‌کرد. علی مرادی می‌گفت بمب هم من را تکان نمی‌دهد. هر کسی را خواست از اردو و مسابقات حذف کرد و در مقابل باز هر کسی را دلش خواست به مسابقات برد. هر کسی هم که اعتراض کرد با حذف مواجه شد. می دانستیم وزنه برداری پول دارد، اما معلوم نبود بودجه فدراسیون کجا خرج می شود. خودش را هم به هیچ کس پاسخگو نمی دانست. او در دوران جوانی به رشته وزنه برداری روی آورد و در دوران ورزش حرفه‌ای خود به 2 طلای آسیا رسید. علی مرادی علی مرادی که در دانشگاه تربیت بدنی درس می‌خواند، بسیار زود به سمت مدیریت رفت و در 32 سالگی برای اولین بار رئیس فدراسیون وزنه برداری شد. او 5 دوره 4 ساله ریاست فدراسیون وزنه برداری ایران بود. در مقطع اول از سال 1373 تا سال 1385 که پس از اعلام رسمی خبر دوپینگ 9 وزنه‌بردار ایران در زمان ریاست محمد علی آبادی برکنار شد. پس از آن در سال 1395 دوباره به فدراسیون وزنه‌برداری برگشت تا در نهایت با حکم دیوان عدالت اداری برکنار شود. از مرادی که به عنوان رئیس مادام العمر وزنه‌برداری یاد می‌شد، دلیلش سطح روابط خانوادگی او با سعید حدادیان، مداح نزدیک به علی خامنه‌ای و بیت رهبری است. سعید حدادیان خواهرزاده علی مرادی است. رابطه نزدیک سعید حدادیان با علی خامنه‌ای و بیت رهبر جمهوری اسلامی، سپاه پاسداران و نهادهای امنیتی سالها علی مرادی را از هر گونه پاسخگویی در قبال فساد مالی حاکم بر این فدراسیون یا حتی خبرهایی که مبنی بر آزار جنسی در اردوهای زنان وزنه بردار منتشر می‌شد، در مسئولیت قرار می‌داد. شخص علی مرادی در محاوره‌هایش با وزنه برداران مرد و زن ایران ادعا می‌کرد که رابطه حسنش با بیت رهبری و سپاه او را در حاشیه امنیتی قرار داده که کسی قادر به وارد کردن خدشه‌ای به آن نیست. علی مرادی همچنین با مدیران منتسب به سپاه نیز رابطه حسنه داشت. محمد جماعت، سردبیر سابق بخش ورزشی خبرگزاری فارس و از پرونده سازان امنیتی ورزش ایران که سابقه پرونده سازی برای چهره‌هایی مانند علی کریمی، وریا قفوری و مهدی مهدوی کیا را دارد، بیش از 5 سال مدیر روابط عمومی فدراسیون زیر نظر آقای مرادی بود. با این وجود پناهنده شدن ناگهانی 2 ورزشکار زن ایران، یعنی یکتا جمالی و پریسا جهانفکریان، او را در منگنه قرار داد که نه نهادهای نظامی و رسانه‌های نزدیک به آنها و نه وزارت ورزش و کمیته المپیک قادر به حمایت از او نبودند. البته حتی منتقدان علی مرادی هم حالا باور دارند که کنار گذاشته شدن او از سمت ریاست فدراسیون وزنه‌برداری محصول از دست دادن بخشی از حمایت گسترده است که او در سالهای اخیر از نهادهای امنیتی و دولتی پشت سر خود می‌دید. و همچنین در 30 بهمن ماه 1400 مجمع انتخابات فدراسیون تیراندازی مرتضی قربانی را به عنوان رئیس این فدراسیون انتخاب کرد. به این ترتیب یکی از مهمترین و پرحاشیه‌ترین سرداران سپاه پاسداران
به ریاست یکی دیگر از فدراسیون‌های ورزشی ایران رسید. مرتضی قربانی نخستین رئیس فدراسیون تاریخ ورزش ایران است که از سوی علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی ایران 3 بار نشان فتح را دریافت کرده است. کسی که نامش در حمله به کوی دانشگاه مشهود است و آنچه قابل تأمل است این است که ابراهیم رئیسی از اعضای هیئت مرگ معروف سال 67 و رئیس جمهور وقت جمهوری اسلامی سعی می‌کند پای سرداران سپاه را بیش از پیش به فدراسیون‌های ورزشی ایران باز کند. حضور فرماندهان ارشد سپاه پاسداران در رأس فدراسیون تیراندازی و سایر فدراسیون‌ها یکی از سلسله اقداماتی است که وزارت ورزش و جوانان دولت ابراهیم رئیسی برای کنترل ورزشکارانی که قصد مهاجرت از ایران را دارند در دستور کار قرار داده است. مرتضی قربانی از سال 58 یعنی همان اوایل انقلاب اسلامی به سپاه پاسداران پیوست. او را از بنیانگذاران تیپ و سپس لشکر 25 کربلا می‌نامند و ادعا می‌شود در مهمترین عملیات‌های سپاه پاسداران حضور داشته. یکی از تبعات ریاست سردار قربانی در فدراسیون تیراندازی این است که او به عنوان یکی از فرماندهان سپاه حق ورود به برخی از کشورها را نخواهد داشت. دلیلش قرار گرفتن نام سپاه در فهرست گروه‌های تروریستی برخی از کشورهای جهان است. و همچنین علیرضا دبیر رئیس فدراسیون کشتی ایران و ورزشکار حکومتی ایران در اسفند ماه 1400 در حاشیه رقابت‌های بین‌المللی کشتی فرنگی جام تختی در خوزستان از سپاه خواست تا از این ورزش حمایت کند. وی در دیدار با حسن شاهوارپور فرمانده سپاه ولیعصر خوزستان از حمایت‌های سپاه و توجه این نهاد نظامی به ورزش کشتی تشکر کرد و از این مقام نظامی خواست که با در اختیار قرار دادن امکانات خود به پیشرفت و ارتقای این رشته ورزشی کمک کند. بله، متاسفانه در ایران به هر گوشه ورزش و فوتبال ایران که نگاه کنید نامی از سرداران سپاه می‌بینید. سردارانی که یا مدیر عامل باشگاه هستند و یا رؤسای فدراسیون‌ها و یا در حال خرید و فروش تیم‌ها هستند و تمام اینها به لطف اجازه علی خامنه‌ای و نزدیکی سپاه و بیت رهبری ممکن شده است. میلیاردها تومان درآمد ورزش و فوتبال ایران از جمله تجارت پرسود بخش تلویزیونی مسابقات و آگهی‌های آن تحت نظر سرداران سپاه نزدیک به علی خامنه‌ای مدیریت می‌شود. البته بسیج و سپاه پاسداران آنها هم‌اکنون در سطوحی بالاتر از فوتبال و ورزش ایران نیز حضور دارند. آنها دامنه شعبات خود را در دانشگاه‌ها، مدارس، کارمندان و اقشار و اصناف مختلف توسعه و گسترش می‌دهند. و البته به نظر می‌رسد که دامنه نفوذ آنها در ورزش ایران به ویژه فوتبال روز به روز در حال گسترش است. مثلا در شهری چون تهران که فوتبال می‌تواند جمعیتی بیش از 100,000 نفر را در یک ورزشگاه دور هم جمع کند، سرداران سپاه از شهرداری تهران تا مدیریت بحران شهر، مدیریت لیگ، ریاست اتحادیه فوتبال و باشگاهداری حضوری پررنگ دارند. در آخر اینکه با توجه به اینکه در سالهای گذشته شمار زیادی از ورزشکاران ایرانی با انتقاد از سیاسی کردن ورزش از سوی مسئولان جمهوری اسلامی به کشورهای دیگر پناهنده شده و روز به روز شاهد کنار گذاشته شدن ورزشکاران پرقدرت و مردمی هستیم و آینده ورزش کشور عزیزمان در زیر سایه رهبری علی خامنه‌ای و حکومت جمهوری اسلامی ایران در شرف نابودی است، ما فعالان حقوق بشر باید همصدا با نهادهای ورزشی بین‌المللی در مورد پرهیز از سیاسی کاری در ورزش به جمهوری اسلامی هشدار دهیم و خواهان کنارگیری سرداران سپاه زیر نظر بیت رهبری از حیطه ورزش و به کار گذاشتن افراد متخصص در رأس هستیم و اعلام می‌کنیم که هر گونه مبارزه جهت ریشه‌کن کردن فساد و تغییر اساسی در آثار مخرب و به جامانده از پدیده فساد طی 44 سال حاکمیت نظام جمهوری اسلامی که در سطح وسیع‌تری از گذشته بر جامعه ایران تحمیل شده و می‌شود در گروی تداوم و پیگیری مبارزات مردم آزاد و انقلابی تنها در اتحاد و همبستگی به سرانجام خواهد رسید. تشکر از وقتی که در اختیار من گذاشتین. من مایک رو رها میکنم و اگه دوستان سوالی دارن در خدمت.
سپاسگزارم سرکار خانم رهایی گرامی از سخنرانی بسیار عالیتون. متاسفانه بله، هر جا قدرت هست، هر جا پول هست، اسم سپاه هم دقیقا همونجا هست و عجیبه با این همه قدرت و پولی که در اختیار دارن هیچ کاری نکردن برای ورزش، نه کار عمرانی کردن، نه باشگاه خاصی ساختن، نه کار مفیدی کردن. متاسفانه از همکاران گرامی اگر در خصوص سخنرانی سرکار خانم رهایی صحبت یا نظری دارید بفرمایید. بله جناب آقای منیری بفرمایید، خواهش میکنم. مرسی بابت وقتی که به بنده دادید. سلام عرض میکنم، سلام مجدد عرض میکنم خدمت همه همکاران. من در واقع حالا خانم شاسروانی فرمودن که هیچ کاری برای مردم ایران انجام ندادن، من میخواستم بگم که یه خورده دیدمون رو نسبت به این سپاه عوض کنیم. سپاه در واقع یک محیطیه برای یه سری آدمهایی که صرفا منافع شخصیشون رو مد نظر قرار میدن و با چه قیمتی؟ با قیمت این که صرفا از نظام حمایت بکنن. همونطوری که خانم رهایی فرمودن توی سخنرانیشون، بدون هیچ سابقه نظامی و یا علم نظامی خیلیاشون میان وارد سپاه میشن، وارد این حیطه میشن و به درجات بالا میرسن. حالا ما سپاه رو در واقع نهاد نظامی میدونیم، اما من به شخصه در واقع نهادی میدونم که یک سری آدمهایی که من میگم خودفروخته هستن به نظام به خاطر منافع شخصیشون، تمام وجدان خودشون رو زیر پا میذارن، تمام منافع بقیه مردم ایران رو زیر پا میذارن و حاضرن به خاطر اینکه به اون منافع شخصیشون برسن از تمام مردم ایران پله بسازن و همه رو زیر پا قرار بدن و البته حالا باز به اون منافع مالی و اون قدرت، حالا همونطوری که خود خانم شاسروانی فرمودن به خاطر قدرت و پول حاضرن هر کاری بکنن. اینها من همیشه اینو میگم، یه سری آدم ها هستن که فقط صرفا یک فرم نظامی پوشیدن، وگرنه یک سری آدم های، حالا من کلمه رو شما سوء برداشت نکنید، یک سری آدم های دلال که صرفا یعنی توی این کارها واقعا خبره هستن، توی دلالی، توی دور زدن های اقتصادی و اینها با این چجور بگم، با این قابلیتشون تونستن بالا برن، تونستن این مدارج رو، این درجات رو بالا برن. یعنی صرفا کارهای دغلبازی به قول من، با دغلبازی تونستن به اونجا برسن. مرسی بابت وقتی که به من دادید. مرسی. خیلی ممنون جناب آقای منیری. دقیقا شما الان شرکت های دانش بنیان رو اگه در نظر بگیرید، چه سودهایی اینا نکردن که با جون ملت بازی میکنن فقط و فقط برای سود شخصی خودشون. شما همین کرونا رو در نظر بگیری، شرکت های واکسن سازی فقط به خاطر سود، یعنی نه به سلامت، نه به پیشرفت انسان ها، نه به ملت ایران، به هیچی توجه ندارن الا سود و قدرت، دنبال همین هستن. سپاسگزارم جناب آقای منیری برای اظهار نظرتون. از همکاران گرامی اگر صحبتی دارید بفرمایید. بسیار عالی، میرسیم به آخرین سخنرانمون جناب آقای پیمان صادقی با موضوع ورزش بانوان در ایران. آقای صادقی اگر آماده هستید لطفا دستتون رو بالا ببرید که همکارانم مایک رو برای شما آزاد کنن. خانم شاسوانی جسارتا آقای عرابی هستن. سخنران بعدی بله جناب آقای فرشاد عرابی با موضوع ویزا و اعزام ورزشکاران تیم ملی. عذرخواهی میکنم مجدد. آقای عرابی بفرمایید، خواهش میکنم. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان و همکاران گرامی. عدم صدور ویزا برای ورزشکاران ایرانی امری تازه نیست و از دیرباز تا کنون ادامه داشته، ولی با توجه به مرور مختصر برخی اتفاقات رخ داده
مشخص این موضوع در ماه‌های اخیر شتاب بیشتری گرفته. فضای ورزش ایران به تازگی با پدیده پرتکراری مواجه شده که مربوط به عدم صدور ویزا برای ورزشکاران رشته‌های مختلفه. فارغ از تنوع رشته‌ها، این اواخر ویزای ورزشکاران ایرانی برای رقابت‌هایی که به طور خاص قرار است در آمریکا برگزار شود صادر نمی‌شه یا با سختگیری‌های بیشتری صادر می‌شه. جدیدترین پدیده در این مورد مربوط به تیم ملی کاراته ایرانه که ویزای آنها برای حضور در رقابت‌های بیرمنگام این کشور صادر نشد. موضوعی که با اعتراض کاراتکارهای ایرانی مواجه شد و آنها از کار آمریکا که سیاست رو با ورزش یکی کرده حسابی شاکی‌اند. کاپیتان تیم ملی کاراته ایران روز سه‌شنبه 14 تیر از عدم صدور روادید از سوی آمریکا و بازماندن تیم ایران از مسابقات ورلد گیمز خبر داد. بازی‌های جهانی ورلد گیمز کاراته هر 4 سال یک بار برگزار میشه و این بار شهر بیرمنگام آمریکا میزبان این مسابقات بود. آقای پورشر در این باره افزود فدراسیون کاراته همه تلاش خود را برای حل مشکل فشار می آورد تا جلوی این اقدام آمریکا را بگیره که متاسفانه این کار انجام نشد. شهرام هروی سرمربی تیم ملی کاراته ایران نیز در این باره گفت از اسفند ماه سال گذشته اردوی تیم ملی شروع شد و ملی پوشان کشور ما جهت حضور در این مسابقات تمرینات خودشون را پیگیری می‌کردند و در نهایت با کارشکنی آمریکا روادید نفرات اعزامی به این رویداد صادر نشد. ما دقیقاً زمانی که اعلام شده بود در سفارت آمریکا در کشور ارمنستان حضور پیدا کردیم و همین مدارک ها طبق درخواستی که سفارت داده بود ارائه شد، اما متاسفانه کارشکنی صورت گرفت. شبکه خبری آمریکایی فاکس نیوز در وبسایت خود نوشت که این شبکه در مورد مسئله رد شدن درخواست روادید تیم کاراته ایران از وزارت امور خارجه آمریکا سوال کرده، اما سخنگوی این وزارتخانه اعلام کرده که سوابق روادی طبق قوانین ایالات متحده محرمانه است. بنابراین ما نمیتونیم جزئیات موارد ویزاهای فردی رو مورد بحث قرار بدیم. فاکس نیوز در گزارش خود گفت که بستگان نظامیان کشته شده آمریکایی در خاورمیانه و مخالفان جمهوری اسلامی بر این باورند که در تیم‌های ورزشی رزمی ایران شمار زیادی از وجود دارن و به این خاطر از دولت بایدن خواستن تا به این تیم‌ها ویزا داده نشه. گفته شده سفارت آمریکا در بازی سرمربی این تیم حتی حاضر بررسی سایر مدارک نشده و درخواستش رو لغو کرده. حالا که موضوعی برگرفته از اختلافات دیپلماتیک دو کشور است و اصولا چقدر این فضایی به نسبت آشفته تاثیرگذار است درستی براش تعریف کرد. با وجود آنکه شهرام هروی سرمربی تیم ملی کاراته ایران میگوید نمیدانم چرا ویزایش صادر نشده، ظاهرا سپری کردن دوران سربازی او و تعداد دیگر ورزشکاران ایران در سپاه باعث شد تا در خلال صدور ویزا تعلل صورت بگیره. این موضوع به تازگی دردسر زیادی برای ایرانی ها به بار آورد و برخلاف شایعاتی که خبر میداد آمریکا این بند رو برای صدور ویزا حذف کرده، به نظر میرسه همچنان پابرجاست. روز سه‌شنبه 14 تیر همچنین خبر رسید که تیم ملی بسکتبال سه‌نفره بانوان ایران قرار بود بعد از ظهر دوشنبه به کاف آسیا اعزام شود که تأخیر در صدور روادید باعث شد این تیم نتونه با توجه به اینکه پرواز مستقیم به سنگاپور وجود نداشت خودش رو به پروازهای دیگر برسونه. روادید شادی عبدالوهاب بازیکن مطرح تیم ملی بسکتبال ایران هم برای حضور در مسابقات صادر نشده بود، اگرچه امکان جایگزینی وجود داشت، اما ویزای سایر نفرات هم دیر رسید و تیم ملی نتوانست به سنگاپور اعزام بشه. پیش از داستان کاراته و بسکتبال، پرسرصدا ترین اتفاقی که در حوزه صدور ویزا رخ داد مربوط به فدراسیون کشتی بود که آمریکا حاضر نشد ویزای علیرضا دبیر به عنوان رئیس و چند نفر دیگر از اعضای تیم ملی رو صادر کنه. البته جنس اون عدم صدور ارتباطی به جنس کاراته‌ای ها نداره. آمریکا به دلیل اظهارات ضد آمریکایی علیرضا دبیر ویزای او برای سفر به این کشور را صادر نکرد. بهمن ماه سال گذشته بود که تیم ملی کشتی ایران قرار بود برای
انجام مسابقه راهی آرلینگتون تگزاس شود، اما سخنان علیرضا دبیر رئیس فدراسیون کشتی ایران مبنی بر التزام عملی به شعار مرگ بر آمریکا باعث عدم صدور روادید و لغو سفر تیم ملی ایران به آمریکا شد. البته خانم رهایی توی سخنرانیشون به این موضوع اشاره داشتن. علیرضا دبیر پس از آن در اسفند ماه در دیدار با حسن شاهوار فرمانده سپاه ولیعصر خوزستان از حمایت‌های سپاه و توجه این نهاد نظامی به ورزش کشتی تشکر کرد و از این مقام نظامی خواست که با در اختیار قرار دادن امکانات خود به پیشرفت و ارتقای این رشته ورزشی کمک کند. در این میان نباید از کنار ماجرای امیر سرخوش که ویزای او برای حضور در آمریکا صادر نشد هم گذشت. امیر سرخوش اسفند سال گذشته پس از حضور در مسابقات اسنوکر قهرمانی جهان و صعود به فینال این رقابت ها سهمیه حضور در بازی های جهانی آمریکا رو به دست آورد که فدراسیون بولینگ و بیلیارد و اسنوکر ادعا کرد اقدام لازم برای صدور ویزای این ملی پوش را انجام داده، ولی تا 10 روز مانده به شروع این رقابت ها ویزای این ورزشکار هم صادر نشده بود. البته آمریکا تنها کشور نیست که این اواخر برای صدور ویزا ورزشکاران ایرانی رو از ذره بین رد میکنه. دهم تیر ماه امسال نیست خبر رسید که مشکات زهرا صفی تنیسباز 18 ساله ایرانی به دلیل صادر نشدن روادید سفرش به بریتانیا مسابقات تنیس ویمبلدون را از دست داد. او به عنوان نخست زن ایرانی قرار بود در این مسابقات شرکت کند. تیم ملی دوچرخه سواری ایران قرار بود به بلژیک بره که ویزای آنها نیز صادر نشد، از سفر باز ماندند. اعزام کمانداران کشور ما نیز به آمریکا برای حضور در مسابقات ورلد گیمز به دلیل عدم صدور روادید لغو شد. قرار بود گیسا بایبردی و رمضان بیابانی دو ورزشکار رشته کامپوند پاراتیراندازی عازم آمریکا شوند، اما با وجود اقدامات صورت گرفته به دلیل خودداری آمریکا از صدور ویزا این اتفاق رخ نداد. این دو ورزشکار به دعوت فدراسیون جهانی قصد عزیمت به ایالات متحده و حضور در مسابقات را داشتند. در ماه‌های گذشته پیش اومده بود که ویزای ورزشکاران ایرانی برای حضور در مسابقات صادر نشود، اما همزمانی 3 رویداد که در 3 کشور متفاوت برگزار میشه جای تعجب داره. اگه میزبان هر 3 رشته کشور آمریکا بود که در هر روز سختگیری‌های بیشتری در مورد دادن ویزا به ورزشکاران ایران نشان میداد، ماجرا شکل دیگه‌ای به خود می‌گرفت. اما همانطور که بلژیک به ورزشکاران دوچرخه سواری ویزا نداد، امروز انگلیس و سنگاپور هم در دادن ویزا به ورزشکاران ایرانی حساسیت به خرج می‌دهند. در اینجا می‌خوام به مواردی اشاره کنم که در سال‌های گذشته برای ورزشکاران ایرانی اتفاق افتاده برای صدور ویزا. تیم ملی دوچرخه سواری با وجود سهمیه‌ای که در قهرمانی جاده جهان گرفته بود، فرصت حضور در مسابقات را از دست داد. رکاب زنان ایران به این دلیل که موفق نشدند از طریق یک شرکت ثالث وقت مصاحبه برای دریافت ویزا بگیرند، حضور در مسابقات قهرمانی جهان را از دست دادند. ایران قرار بود 4 رکابزن بزرگسال، امید و جوانان را به مسابقات قهرمانی جهانی نروژ اعزام کنه، اما در شرایط مسابقات قهرمانی شروع شد که شاهد حضور نمایندگان کشور ما نبودیم. دلیل اقدام برای گرفتن ویزا از طریق یک شرکت ثالث، تعمیرات سفارت نروژ و تعطیلی کنسولگری عنوان شده بود. تیم ملی مچ‌اندازی ایران که قرار بود در رقابت‌های جهانی مجارستان اعزام شود، چند روز به دلیل عدم صدور ویزا این رقابت رو از دست داد. این در حالیه که ورزشکاران در مسابقات انتخابی شرکت و دوران آماده سازی را سپری کرده بودند. همچنین تیم شنای ایران در رده‌های پایه به دلیل عدم صدور ویزای ازبکستان و مشکلات پروازی با وجود هزینه‌هایی که فدراسیون انجام داد نتوانست به کشور همسایه اعزام شود و آیندگان شنای ایران یک فرصت طلایی را از دست دادند. 3 نماینده از ایران باید در مسابقات جهانی 2 میدانی در لندن شرکت می‌کردند. کیهانی، حدادی و تفتیان که با قهرمانی در آسیا سهمیه این رقابت‌های معتبر رو کسب کرده بودند، تا 1 روز قبل از مسابقه در انتظار رسیدن ویزا ماندند. در نهایت صدور روادید در دقیقه 90 باعث شد تا این 3 ورزشکار ساعتی قبل از شروع مسابقه خود رو به ورزشگاه المپیک لندن برسونند و نتوانن نتایج خوبی کسب کنند. حدادی و تفتیان هم در مصاحبه های ناکامی خود را
به دیر رسیدن محل مسابقات ربط دادن و حتی قهرمان پرتاب دیسک ایران اعلام کرد ضعف فدراسیون باعث شد تا روادید دیر ساده شود. مشکلات ویزایی در سالهای اخیر حتی گریبان فوتبال را هم گرفته، اما به دلیل توجه بیشتر به این رشته در دقیقه 90 اکثر مشکلات رفع شده. شاید یکی از معدود دفعاتی که ملی پوشان فوتبال به دلیل عدم صدور روادید سفر به یک کشور را دست دادن بازی با گوام در مرحله نخست مقدماتی جام جهانی 2018 بود که برخی لژیونرها همچون علیرضا حقیقی، احسان های صفی، آندرانی تیموریان و سعید عزت‌اللهی نتوانستن تیم کیروش رو در این بازی همراهی کنن. اگرچه عدم صدور ویزا برای ورزشکاران ایرانی امری تازه نیست و از دیرباز تا کنون ادامه داشته، ولی با توجه به امور مختصر برخی اتفاقات رخ داده مشخص این موضوع در ماه‌های اخیر شتاب بیشتری گرفته. حال طرح پرسش کلی که آیا این عدم صدور ویزا تمام و کمال به دلیل مسائل سیاسی موضوع مهمیه؟ این که بگوییم مشکل عدم صدور ویزا ورزشکاران سیاسی است، شاید ساده ترین کاری است که از دست برخی برمی آید و به راحتی از این تعریف خود را تبرئه می کنند. برخی مدیران این موضوع را بهترین بهانه می دانند و خودشان هم وجدان درد نمی گیرند. البته ممکنه برخی از اتفاقات در این زمینه سیاسی باشد، اما خیلی از موارد هم سیاسی نیست. نباید وقتی به بن‌بست می‌خوریم بگوییم اینها با ما دشمن هستند. نکات کلیدی در بررسی این ماجرا وجود داره. اول از همه باید ببینیم برای صدور ویزای یک تیم ورزشی به موقع عمل شده یا خیر. به هر حال هر کشور برای خودش مقررات خاصی داره و مثلا صدور ویزای شنگن حداقل 20 روز زمان می‌بره. اگه درخواست‌ها در زمان مناسب ابلاغ شده، در مرحله دوم باید بررسی کنیم که مدارک کامل بوده یا خیر. در ضمن باید متوجه شویم به کل یک تیم ویزا داده نشده یا فقط یکی دو نفر ویزا نگرفتن چون شرایط خاصی داشتن یا در حقشان تبعیض قائل شدن. اگر همه کارهای مراجعه کننده درست انجام شده بود و ویزا در زمان مقرر صادر نشد، ما وقت است که میگوییم طرف کارشکنی کرده. در صورت محرز شدن کارشکنی، سفارت یک کشور، وزارت خارجه و فدراسیون جهانی مربوطه باید وارد کار شوند. متاسفانه در ورزش ما فدراسیون ها یا بخش بین المللی ندارن یا کارآمد نیستن. در هر صورت در خیلی از مواردی که ورزشکاران با عدم صدور ویزا فرصت حضور در مسابقات را دست میدهن، میتوانیم با مدیریت و برنامه‌ریزی مناسب پیشگیری کنیم و فقط موارد محدودیه که واقعا نمیشود از این اتفاقات جلوگیری کرد. در بالا به تعدادی از اتفاقات رخ داده اشاره شد درباره کاراته که هنوز دلیل مشخصی عنوان نشد و فقط می توانیم این فرضیه را پروران که ممکنه کارت خدمت سربازی و قرار گرفتن سپاه پاسداران در فهرست تحریم های شدیدتر آمریکا دلیل این امر باشه. اگه چنین باشه، این جریان حاصل یک اتفاق سیاسیه. با این حال در مورد فدراسیون کشتی ماجرای سیاسی چندان مطرح نیست. دبیر به عنوان رئیس فدراسیون کشتی تصمیم گرفته اظهارات آمریکا ستیزانه داشته باشه و آمریکا برای او ویزا صادر نکنه. در مورد تیم دوچرخه سواری و الزام به بلژیک هم شایعاتی مطرح شد که موضوع رو عجیب‌تر می‌کنه، چون ظاهرا آنها با یک شرکت وابسته برای دریافت ویزا اقدام کرده بودن که از همین رو درخواستشون بدون پاسخ ماند. اینکه چرا به جای رفتن به سفارت کار رو به شرکت وابسته سپردن عجیبه. موضوع دیگه اینکه سنگاپور هم مشخصا مشکلی و ورزشکاران ایرانی نداره و مدیریت باعث دست رفتن فرصت شده. درسته که تعداد ویزای صادر نشده برای ورزشکاران ایرانی از سوی آمریکا زیاده و بسیاری از اونها دلایل سیاسی داشته، ولی سیاست تنها دلیل موجود نیست. فراموش نکنید پیشتر مجری و تهیه کننده شبکه سه هم قصد همراهی تیم ملی رو داشت که کشور مقصد با تایید کنفدراسیون فوتبال آسیا به اونها روادید نداد. عنوان شده بود که اظهارات ضد AFC باعث بروز اون اتفاق شده و موضوع چندان سیاسی نیست. به نظر میرسه سوء مدیریت، دیر اقدام کردن و البته اظهارات نابجا هم نقش زیادی در عدم صدور روادید برای ورزشکاران ایرانی داشته. ذکر این نکته هم ضروری است که فقط ورزشکاران ایرانی با این داستان دست و پنجه نرم نکردن و بیشتر افراد رد بالای دولت هم اسیر چنین داستانی شدن. اگر قرار باشه به طور مشخص به کشور آمریکا پرداخته شود، باید به ماجرای عدم صدور ویزا برای همراهان حسن روحانی و محمود احمدی نژاد نیز پرداخته بشه.
بیشتر دولت آمریکا برای معاونین دفتر حسن روحانی و تیم رسانه‌ای که قرار بود رئیس جمهور ایران رو در سفر به آمریکا همراه کنن ویزا صادر نکرده بود. حسن روحانی قرار بود برای حضور در مجمع عمومی سازمان ملل به نیویورک سفر کنه که ویزای صادر شده برای رئیس جمهور وقت ایران محدود عنوان شد و حسن روحانی صرفاً اجازه داشت بین محل اقامتش و مقر سازمان ملل و نمایندگی ایران در سازمان ملل تردد کنه. محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه وقت ایران نیز در گفتگو با شبکه تلویزیونی CBS به حاشیه مطرح شدن درباره صدور ویزای او اشاره کرد و گفته دولت آمریکا یک نامه به پیوست ویزای او فرستاده و به روشنی گفته که واجد شرایط دریافت ویزا نبودم و با چشم‌پوشی ویزا صادر شده. افزایش سختگیری به ورزشکاران ایرانی جز مسائل سیاسیش توجیه دیگه ای نداره. مسئله ای که نشان میده ورزش ایرانی نظیر سایر حوزه ها هر روز منزوی تر میشه. کشورهای میزبان هنگام صدور ویزا برای ورزشکاران ایران همه مسائل جهانی، تحریم ها و سریال پناهندگی ورزشکاران ایرانی رو در نظر میگیره و سپس اقدام به صدور ویزا میکنن. ورزشکاران ایرانی که تا چند وقت پیش دغدغه معیشت و احتمال رویارویی با ورزشکاران اسرائیلی رو داشتن امروز به صورت گسترده با مشکلات صدور ویزا مواجهن. به نظر میرسه با برنامه ریزی مناسب و با وجود برخی مشکلات سیاسی میتوان اکثر تیمهای ورزشی رو به رقابتهای مختلف اعزام کرد. نیاز برنامه ریزی بلند مدت آینده نگری است تا در بخش بین‌المللی هر فدراسیون حساسیت بیشتری روی موضوع اعزام ها وجود داشته باشه. مسئله عدم صدور روادی جدا از اینکه هزینه‌های زیادی را به تیم مارک صرف آماده سازی تیم‌های ملی شده هدر میده باعث بی‌انگیزگی و دلسردی ورزشکاران جوان میشه. خیلی از اونها با استعداد بالا وارد ورزش میشن و نیاز به حضور در میادین بزرگ دارن، اما اشتباه برخی مدیران و کم توجهی آنها فرصت‌های طلایی رو از استعدادهای ناب ورزش میگیره. دغدغه ویزا شاید برای ورزشکاران ایرانی یک مزل بزرگ باشه، اما برای رقیبانشان هیچ دغدغه فکری ایجاد نمی‌کنه و بدین ترتیب آنها یک گام جلوتر است. سخنرانی من اینجا به پایان میرسه. ممنونم که حوصله رو خرج دادین و به سخنرانی من گوش دادین. متشکرم. سپاسگزارم آقای ارامی گرامی برای سخنرانی خیلی خوبتون. بله، متاسفانه بیشتر این مواردی که اتفاق میافته از بی تدبیری و بی کفایتی مسئولین هستن که توی این حوزه دارن کار میکنن و این موارد نشون میده که چقدر ضعف در روابط بین المللی کشورمون هم هست. و یکی از اولین کشورهایی که ورزش رو سیاسی کرد هم خب مسلماً ایران بود با اون مواردی که تصمیم گرفتن و ورزش رو سیاسی کردن. بله آقای منیری، خواهش میکنم بفرمایید. ممنون. باز میخوام ببخشید. ممنونم بابت وقت دوباره که به بنده دادید. آقای عرابی ممنون، سخنرانی فوق‌العاده خوبی بود، واقعا استفاده کردیم و اتفاقا به نکات خیلی خوبی اشاره کردید. ما حالا دقیقا یک سری از جاها رو شما دقیقا موشکافی کردید که این ندادن ویزا سیاسی هست یا نه. حالا من اتفاقا میخوام اون مسئله بی تدبیری رو بذارم کنار. با شما به یه سری نکاتی اشاره کردید که بهشون زن سیاسی بودن داده میشد، اینکه این موارد سیاسی هستن یا نه. همونطوری که خانم شاهسوانی فرمودن، دقیقا ایران یکی از پیشروها توی این زمینه بود، دقیقا مخصوصا مقابل اسرائیل اونقدر شدید عمل کرد. اما یک جایی شما خودتون آقای عرابی فرمودید که باید، یعنی مدیران حکومتی در واقع مسئولین بیان میکنن که اثر خودشون باز میکنن، میگن نه این سیاسی نیست. اما حالا من میخوام از یه زاویه دیگه نگاه بکنیم. حالا فرض کنیم سیاسی هست، آیا ما باید مدیران و مسئولین رو زیر سوال ببریم یا نه کشورهای دیگر رو که نسبت به ورزش سیاسی برخورد میکنن؟
و ویزا نمیدن. مثلا خیلی از کشورهایی که مدعی هستن که چه میدونم ورزش یک رسالت صلح‌آمیز داره، چرا خودشون برخورد سیاسی میکنن و حتی گلچین میکنن؟ همونطوری که خودتون فرمودید، آقای دبیر مثلا یک جایی یک چیزی گفته، آره اصلا کلن بر علیه آمریکا گفته، آیا آمریکا این حق رو داره که مثلا به این شخص ویزا نده؟ حالا درسته این حق رو داره، این توانایی رو داره، اما ما میتونیم بگیم که خب نه، حالا شما اجازه داری برخورد سیاسی داشته باشی با ورزش؟ این یه مسئله یه که خیلی، یعنی من خودم هنوز درست به جوابش نرسیدم، چون خیلی جاها ما داریم میگیم، خیلی جاها به مسئولین جمهوری اسلامی ایراد میگیریم که سیاسی برخورد میکنن و واقعا هم این کار رو انجام میدن، اما خیلی کشورهای دیگه هم همین رویه رو در پیش گرفتن و این نیست که فقط بخوایم به جمهوری اسلامی و ایران خورده بگیریم. این و متاسفانه این، یعنی من دارم میگم توی مقاله‌ای که خونده بودم میگفت این به هر حال توی ذات ورزش هست، هر جایی که یک مقدار توجهات رو جلب میکنه خود به خود یک سری تبلیغات، حالا اتفاقا اونجا داشت میگفت چطور ما تبلیغات تجاری داریم اما تبلیغات ایدئولوژیک نداشته باشیم، جفتشون در واقع یک چیزن، به خودی خود خود به خود یک سری تبلیغات ایدئولوژیک صورت میگیره و این تبلیغات ایدئولوژیک باعث محدودیت یک سری انسان ها میشه. من بازم عرض میکنم یه خورده بیایم حالا همه رو تفسیر جمهوری اسلامی نندازیم و اینو بگیم که آره واقعا همه دولت ها به هر حال تا یه حدودی ورزش رو سیاسی میکنن. همین برخورد جامعه جهانی نسبت به اتفاقات رخ داده بین روسیه و اوکراین، این اتفاقات هم در واقع یک جنبه سیاسی پیدا کرد و خیلی از ورزشکارا خیلی از تیم‌های روسیه رو در واقع تحریم کردن، خیلی چی نکردن، در حالی که یک برخورد سیاسیه. حالا این دیگه این که اون اشخاص یا اون دولت‌ها درست میگن یا نه، حق با اونها هست یا نه، ما حق نداریم بخوایم تصمیم بگیریم. آقای منیری صداتون قطع شد، مایکتون رو لطفا باز کنید. صدام قطع شده بود از کی؟ نه همین قطع شد. از اونجا که گفتید ما حق نداریم. بله ببخشید، دقیقا ما حق نداریم بخوایم نسبت به ورزش با این رویکردی که داریم بخوایم اینجوری برخورد بکنیم. عرض کردم این اتفاق توی همه کشورها میفته و میتونیم ببینیم، اما خب دیگه توی ایران که دیگه به قول خانم رهایی خیلی قشنگ گفتن، یعنی دیگه هر رذیلتی باشه ایران جز رتبه های اوله. توی این مسئله سیاسی شدن ورزش هم دقیقا ایران واقعا دیگه سرآمد همه هست. ببخشید خیلی صحبت کردم، ممنون بابت وقتی که برنده بودید. سپاسگزارم از شما آقای منیری. متاسفانه بله، اصلا پیام ورزش صلح و دوستی هستش و ما تمام کشورهایی که ورزش رو سیاسی میکنن محکوم میکنیم. الان در مورد کشور روسیه هم ورزشکاراش تحریم شدن و توی این زمینه خیلی لطمه دیدن. اصلا ورزش نباید سیاسی بشه، حالا چه میخواد ایران این کارو بکنه، اروپا این کار، هر کشور این کارو بکنه، واقعا ما محکومش میکنیم، چون ورزش برای صلح و دوستی هستش بین ملت‌ها. جناب آقای احمدی خواه فکر کنم دستشون رو بالا برده بودن. آقای احمدی خواه درود و وقت بخیر. من در رابطه با صحبت خانم رهایی یه نکته هست خیلی زشته به نظر من. برگردیم هر رذالتی ایران سرآمده، اما که وقتی میگه ایران و مردم ایران هم شامل میشه، خیلی زشته آدم به ملت خودش توهین کنه تو بدترین شرایط. ببینید اگه بحث رذالت باشه، خب خیلی کشورام رذل هستن. وقتی شما میگه یه قرارداد جهانی رو لغو میکنی، به راحتی ندیده میگیری جایی که خودت امضا کردی، رذالت.
حالا هر با هر کی شد او بدترین آدم وقتی یه قرارداد می‌بندی هم متعهد به قرارداد طبق قوانین بین‌المللی طبق قوانین حقوقی دنیا شما وقتی یه چیزی امضا می‌کنی متعهد به انجام دادنش. موضوع هم برمیگرده به همین برجام. آمریکا اومد امضا کرد، سازمان ملل هم تایید کرد. وقتی میاد بیرون یه رسالت نمیشه. اگه ایران میومد بیرون چی میگفتن؟ قبول میکردن به همین راحتی. اروپا هم هو رزله یه جوری. اروپا اومد راحت گفتش آقا درسته ایران محقه ولی ما نمیتونیم ضرر کنیم. این وقتی همچی حرف میزنن تشریح میشه. چهار تا مریض تو ایران دارو نمیگیرن. تو ایران فرق میشه. اینا یه رسالت نیست. منم تعبیر کلمات بعد یک معنی داشته باشه دیگه. من مثلا میگم آقا بارون، بارون یه معنی داره دیگه. بارون که سه تا معنی نداره که. اگه میگی رضایت وقتی میان یه چیزی رو امضا میکنی بعد تعهد داشته باشی حتی اگه به ضررت. در اصل هیچ ضرری هم آمریکا نکرد. مثل اینه که من الان مثلا گوشی خانم رهایی ازش بگیرم بعد بگم ما به اضافه فلان چیزو اول انجام بعد که ایشون اومد مثلا اون باب اضافه ناحق انجام داد من گوشیشو پس بدم. ایران چیکار کرده؟ ایران یه سری فعالیت داشت. اینا خوششون نمیاد. اونا کلی به ایران ضرر زدن، ایران تحریم کردن. بعد گفتم بعد این کارو بکن. ما به ازای آمریکا تو اون قرارداد چی بود؟ هیچ. میگم یه مثال خیلی ساده. مثلا یه چیزی یه باجی از شما بگیری، یه منتی هم سرتون بذاریم. بعد که شما رفی کاری که کردی و که به ضررت بود انجام دادی، هزینه‌شو دادی، بعد دوباره بیام همون دوباره بیام گوشی مثلا خانم رهایی رو نام بردم، گوشی خانم رهایی رو ازش بگیرم. بگم آقا بالا برف فلان کار بود. این اصلا خیلی زشته که یه جمع که حقوق بشره به مردم کشور توهین کنه. بگی رزالت. اگه بخوایم به رزالت رو بیایم نام ببریم به تعداد ریخای صحراها میشه نام برد تو کشورها چه رزالت هایی چه در حق ایران چه در کشورهای دیگه کرد. استفاده از زوری که کردن، جنایت هایی که تو خود آفریقا هنوز هست. مثلا یک کشوری مثل فرانسه که مهد دموکراسیه بریم مطالعه کنیم. بسیار بسیار جنایت کرد. هنوز هم داره انجام میده. ممنون متشکرم. ممنون از شما. جناب آقای منیری بفرمایید. خواهش میکنم. مرسی بابت وقت دوباره که بنده داری. آیه احمدی خوابن خواستم این سوء تفاهم رو برطرف کنم. خانم رهایی البته این من جمله ایشون رو در واقع یه مقدار اشتباه بیان کردم. من منظورم اول از همین که خانم رهایی اون جایی که داشتن میگفتن در واقع منظورشون حکومت ایران بود و واقعا بحث سپاه بود. چیزی که بود حالا من شاید گفتم ایران، منظورم در واقع دولت جمهوری اسلامی ایران بود، حکومت جمهوری اسلامی ایران. اما این موضوعی که شما میفرمایید که آمریکا یا اروپا زیر قول قرارشون میزنن صد البته شک نکنید، من هم 100% با این موضوع موافقم. اونها به واسطه قدرتی که دارن به قول معروف حرف زور میزنن، این اتفاق میفته. دقیقا از به قول معروف همه منافع خودشون رو میسنجن و دقیقا کسی هم نگفته، یعنی منم 100% موافق این موضوع هستم که اونها هم از قدرتی که دارن سوء استفاده میکنن و هر جا که یه جا امضا میکنن ولی یک دفعه وسط کار میبینن به ضررشونه و کامل زیر حرفشون میزنن. اینو 100% با شما موافقم. اما عرض کردم این جمله‌ای که من گفته بودم از جانب خانم رهایی در واقع منظورم حکومت جمهوری اسلامی ایران بود. مرسی. سپاسگزارم از شما. خانم رضاوند گرامی بفرمایید. خواهش می‌کنم. خسته نباشید. من تلفن داشتم نتونستم متوجه بشم دقیقاً قسمت آخر رو، ولی در این مورد رو می‌خوام عرض کنم. برای ما مهم نیست که کشورهای دیگه چه جنایتی انجام دن، چون حقوق بشر به نظر من فقط یک کلمه کلیشه‌ایه و از نظر سیاسی ازش سوء استفاده میکنه. هر جا که هر کشوری به نفعش نباشه شما حقوق بشر رو رعایت نکردید، اونجا منظورشون استفاده میکنه. اینو بگیم. پس بنابراین اگر ما میایم تو کشورمون میگیم حقوق بشر نیست، نیایم بگیم آقا فرانسه اینطور نیست، آمریکا نیست، بله اونها رعایت نمیکنن، منفعتشون هم نفته. خوشبختانه یا متاسفانه ایران نفت داره، ثروتمندیم و مسلما مورد حمله قرار میگیره. اما اینجا اما داره، چرا من کاری بکنم که اینها از این موقعیت بیان سوء استفاده کنن؟ من که یک دفعه جار میزنم میخواهد اسرائیل از روی نقشه حذف بشه، از اون برم میخوام بمب اتم بسازم، به تپ میان جلومو میگیرن، زورشون هم میرسه، کلی هم از من باج میگیرن.
باز دعوا سر چیه؟ قدرت ها جنگ قدرته. آمریکا میگه من اینا رو آوردم، الان بازار ایران رو میخواد. و ایران اومد، رژیم ایران، میبخشید من این واژه ایران، رژیم ایران اومد اینا رو دور زد، رفت سمت روسیه و چین. الان این میگه این بازار منم میخوام، منم سهم میخوام. باج نمیدی؟ سهم به منم بازار نمیدی؟ نفت به من نمیدی؟ منم این کارو میکنم. بهونه‌اش چیه؟ خب نمیتونه یهو بگه تحریم. بعد من میام میگم اسرائیل از رو نقشه باید حذف بشه. فکر فلسطینم، فکر لبنانم، سوریه رو شلوغ میکنم. به تبع میاد چیکار میکنه؟ اون رو بهونه میکنه میاد منو تحریم میکنه. خب منی که میبینم مردمم درگیرن، گرفتار دارم میشم، چه اصراری دارم؟ شما میدونید بمب اتم برای ما فایده ای نداره چون ما انقدر مواد غنی شده نداریم، دوست عزیزم کشورمون نیست، بعد از مدتی ما باید وارد بکنیم، پس هیچ سود اقتصادی برای ما نداره که بخوایم برای برق یا موارد دیگه استفاده بکنیم. پس تنها چیزی که میمونه خود مایی که این مردم این کشور هستیم به اینا اعتماد نداریم، میگیم دروغ میگن، چه برسه که به اونهایی که دنبال یه بهانه هستن که اینها از اینها باج بگیرن، هم تو که الان روسیه داره میگیره، هم تو که چین داره میگیره، حتی رفت با چین صحبت کرد از حق وتو برای من استفاده کرد، همه اینا زدن پشتشون، هیچ کار برکیم بهشون نکرد. مورد دوم که دارو تحریم است. من تو شرکت دارویی کار کردم، دارو هم وارد میشد، هیچ مشکلی هم نبود، دارو تحریم نیست. اینا این تبلیغات سوی هست که این رژیم داره استفاده میکنه به خاطر اینکه جنگ قدرت، میگه منظورم میرسه، من آمریکا نمیذارم کاری بکنه، پول این کشور دستمه، ملت حق حرف زدن ندارن، هر کیم حرف بزنه خفش میکنم، میبخشید از این واژه استفاده میکنم. اینها از این طرف ما رو خفه کردن، اونها هم فکر نکنه عاشق چه شبنه من و شماست، نه آمریکاش نه فرانسهش. حالا اون چه جنایتی تو کشورش میکنه، تو آفریقا چیکار میکنه، به من ارتباطی نداره چون اون این کارو میکنه. من حقوق بشر تو کشورم الان زیر سواله از طرف کسانی که تو به عنوان دولت کشور من هست. من اول بعد اینا رو حواسم باشه، به بچه های خودم باید فکر کنم، به بچه های گرسنه خودم، به دختران خودم، به اینها باید فکر کنم تا بعد برسم به بچه یمن، بعد برسم ببینم تو آفریقا چه اتفاقی افتاده، گرسنگیه. اینا همش میگن حوثی ها حمله کردن به یمن فلان، یمن فلان. الان بچه خودم تو سطل آشغاله، آمریکا معلومه به فکر من نیست. بعد میان شما رو میچسبونن، آه شما وطن فروشید به فکر مردم آمریکا. بعد اگه آمریکا دید خود فلان کسو چیکار کرد، خب به من چه؟ چرا من باید به اون فکر کنم؟ من الان به این فکر میکنم تویی که دولت منی، باید از من حمایت بکنی. شما داری کاری میکنی اونها منو بیشتر تحریم کنن. تو مدیریت این کشور رو به عهده داری، تو چرا کاری میکنی مردم من نون نداشته باشن، برن تو سر، برن تو سر داشت غذا بخورن. صحبت سر اینه. و این دارو هم من مطمئنم بهتون میگم چون خودم تو کشور توی شرکت دارویی کار کردم، دارو هم وارد میشد، هیچ مشکلی نبود. متأسفانه اینا وقتی زلزله شد هر اتفاقی که افتاد وارد میکردن، دارو رو جلوشون میگرفتن. یا مثلا فرای پهلوی ماسک برساد، نه ما شو از طرف فرای پهلوی ما نمیخواد. این بازی های سیاستیه که کثیفه که اینها هم دارن، هر دو طرف، چه آمریکاش، چه انگلیسش، چه روسیهش، چه همین آلمانش، همه اینا با هم دستشون با همه و به خاطر منفعت خودشون. رژیم هم به فکر مردم نیست. ما دردمون از این که از خودمون داریم میخوریم. ممنونم. سپاسگزارم خانم رضاوند گرامی. دقیقاً بله. هر دولتی که روی کار میاد اول دلسوزی میکنه برای ملتش. ما ملتمون بمب اتم نمیخواد. اینا فقط به خاطر اینکه خودشون قدرتشون پا بر جا باشه دارن ملت رو به نابودی میکشن که برای قدرتشون، برای حکومتشون. و حالا خانم رهایی هم صحبت میکنن، اون کلمه هم در مورد مبحث سخنرانیشون بود که در مورد این بود که سپاه همه جا رو که پا میذاره به افتضاح میکشه. خانم رهایی بفرمایید، خواهش میکنم. تشکر، مرسی. ممنون خانم رضاوند و آقای منیری و همینطور آقای احمدی خواه که نظراتشون رو کامل ارائه دادن. و خواستم همینجا من بگم و اگر که حتی تو ذهن هر کدوم از شما اون کلمه برای مردم ایران سوء برداشت شده، من عذرخواهی میکنم، چون همه ما ایرانی هستیم هر جای دنیا باشیم و مردم ایران واقعا ملت شریف و بزرگی هستن. و من هم به شخصه
منظورم سپاه و حاکمان و حکومت جمهوری اسلامی بوده، نه من منظوری برای مردم ایران نداشتم، چون واقعا مورد ظلم دارم واقع میشن. و بله، حرفش آقای احمدی خان درسته، همه کشورها این سیاست‌های کثیف رو دارن، ولی اینکه اگر که یک امتیاز بخوان از این سیاست بگیرن کجا استفادهش کنن؟ متاسفانه اگر که سران حکومت بخوان این امتیاز رو به اسم تحریم‌ها بگیرن، به نفع مردم 100% تحریم‌ها برداشته بشه، هیچ تحریمی هم که وجود نداشته باشه، اوضاع مردم ما هممون می‌دونیم که درست نمیشه، چون اونا میخوان فقط از این امتیاز به نفع خودشون استفاده کنن و دغدغه مردم رو ندارن. چون همینجور که خانم رضاوند گفت، خیلی از چیزها اصلا تحریم نیست، ولی اینا دارن از این موضوع سوء استفاده میکنن. ممنون از وقتی که در اختیار من گذاشتین و ممنون. من مایکروفون میکنم. سپاس گذارم خانم رهایی عزیز. بله، دقیقا همینطور که فرمودید. از همکاران گرامی اگر باز اظهار نظری دارید بفرمایید. بسیار عالی. میرسیم به قسمت پایانی سخنرانی جناب آقای پیمان صادقی با عنوان ورزش بانوان در ایران. آقای صادقی اگر آماده هستید لطفا دستتون رو بالا ببرید تا مایک براتون آزاد بشه. درود بر تمام اعضای محترم کانون. قبل از هر چیز یه عذرخواهی میکنم به خاطر اینکه من در حال سفر هستم و خاطر همین نمیتونم دوربینم رو روشن کنم و الان در قطار هستم. سخنرانی خودم رو با موضوع ورزش بانوان در ایران آغاز میکنم. موضوع ورزش بانوان در ایران از هر جهت که به اون نگاه بکنیم در اون حقوق بشر نقض شده. یکی از قسمت‌های خیلی مهم نقض حقوق بشر در ورزش بانوان ما فصل پوشش در مسابقات هستش، که حتما باید ورزشکاران پوشش اسلامی داشته باشن و همین هم باعث میشه که رکوردها بسیار پایین بیاد و ورزشکاران نتونن اون توان واقعی خودشونو بذارن. برای مثال میتونیم ورزش‌های مثل شنا و کشتی و خیلی از رشته‌های دیگه، حتی بوکس، خیلی رشته‌های دیگه همون که ورزشکاران حتی دارن با هزینه شخصی و خارج از بحث فدراسیون میرن، اما به ترس اینکه یه موقع بخواد عکسی ازشون منتشر بشه، فیلمی ازشون منتشر بشه، مجبورن که باز با اینکه به صورت خصوصی خودشون رفتن، در بیشتر موارد حجابشون رو رعایت کنن و موقعی که میبینیم برمیگردن هم براشون اون بازخورد خیلی زیاد رو نخواهد داشت، به خاطر اینکه نه اخباری داره پوششش میده اونایی که خودشون میرن، نه اینکه خودشون جرأت میکنن اینو بخوان اعلام کنن. ورزشکارانی هم که دارن از طریق فدراسیون میرن، همونطور که گفتیم، خب مجبورن پوشششون رو رعایت کنن و همین رعایت پوشش اسلامی باعث میشه که خب اینا نتونن رکوردهایی رو که میتونن بدون اون انجام بدن رو به راحتی انجام بدن. این تنها یکی از قسمت‌های نقض حقوق بشر در بانوان هست. قسمت دیگه ای که ما به طور مستقیم باهاش مشکل داریم بحث این هستش که ما جنسیت زن متاسفانه در کشور ما الان یه جنسیت دوم شناخته میشه. یعنی یه خانومی اگر میخواد بره یه مسابقه، یه اگر که همسر داشته باشه، اگر اون همسر اجازه نده، این خانوم عملا اعزام شدن به اون مسابقه رو از دست میده و این برای یه ورزشکار میتونه به شکل یه جهنم باشه. ورزشکاری که سالها زحمت کشیده، سالها خون دل خورده، قید چه خوشگذرونی هایی رو زده، فقط به ورزشش، به هدفش فکر کرده و در نهایت میبینیم که خیلی راحت با اجازه ندادن همسرش از مسابقات جا میمونه.
به همین سادگی. و اینها همش دلیل بیکفایتی جمهوری اسلامی تو مخصوصا قانون اساسیش هست. از دیگر قسمت‌های نقض حقوق بشر توی ورزش بانوان ما میتونیم از همین مسئله که ما داریم میبینیم الان خوشبختانه خیلی از خانوم‌ها تو حیطه بدنسازی دارن توی ورزش کشور ما پیشرفت میکنن، سعی میکنن ورزش کنن، از خودشون استوری میذارن، از خودشون فیلم میذارن و خود منده بنا به شرایطی که دارم و مربی بدنسازی هستم با خیلی از خانوم‌ها در ایران در ارتباط هستم میبینم که برای خیلی هاشون جمهوری اسلامی مشکل درست میکنه و به راحتی و به سادگی اینا رو براشون از پلیس فتا نامه میره شامل جریمه های نقدی گاهن خیلی از خانوماش حتی به زندان فرستاده میشن و مسائلی هم چون بستن پیج هاشون هست اخطار دادن هست توی سطح خیلی پایین تر که شما حق ندارید که عکس بدون حجاب بذارید یا عکس ورزشی بذارید و میبینیم که بسیار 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 این مسئله زیاد شده. اما مسئله دیگه که من میتونم صحبت کنم چون رشته خودم بدنسازی هستش و بر اون خیلی تسلط دارم و یه جورایی الان میبینیم که اکثر رشته‌های ورزشی یه قسمتش خب به بدنسازی ختم میشه. خانم‌های زیادی الان میبینیم که حتی ایرانی هستن خارج از ایران دارن زندگی میکنن. برای مثال اگر بخوایم اسم ببریم خانم هدا جراح که اقامت آمریکا رو داره توی آمریکا داره زندگی میکنه اصلا ایشون سیتیزن آمریکاست. برای تفریحاتی که به ایران اومده بودن تقریبا یک سال و نیم پیش ایشون رو اطلاعات برای 3 هفته بازداشت کردن و هیچ کس از وضعیت ایشون خبر نداشت. یعنی جمهوری اسلامی حتی به افراد دو تابعیتی ما هم براشون مشکل درست میکنه. برای خانوم هایی که حتی دو تابعیتی هستن و اگر اون ور مسابقه داده باشن و همینطور که داریم میبینیم این مسئله داره هر روز بیشتر از قبل میشه و جدیدن هم فدراسیون بدنسازی ایران اعلام کرده که ما به هیچ عنوان هیچ امکاناتی در اختیار خانمهایی که برای مسابقات بدنسازی به خانه اعزام بشن نداریم. مسابقات داخلی رو هم برگزار نمی کنیم. قبلا مسابقات پاورلیفتینگ بانوان برگزار می شد که خب نیاز به پوشش کامل داشت، می شد با اون حالت انجامش داد، اما اون رو هم در حال حاضر متاسفانه متوقفش کردن. مسابقات مچ‌اندازی خانوم ها هم چنین قرار متوقف بشه و متاسفانه ما میبینیم که قسمت دیگه که این بحث تبعیض جنسیتی تو ورزش بانوان ایران داره این هستش که خانوم های ایرانی، خانوم های ورزشکار ایرانی، بدنسازان ایرانی حق ندارن حتی مربیان آقا داشته باشن و اگر جمهوری اسلامی متوجه بشه با همین هم برخورد میکنه و همین امر باعث شده که برن سمت مربیانی که تجربه فقط تئوری دارن و عملی ندارن و باعث آسیب دیدگی های فراوان چه از نظر جسمی چه از نظر روحی در متاسفانه خیلی از خانوم ها شده. این بود نوشته های من در مورد ورزش بانوان. خیلی ممنون آقای صادقی از سخنرانیتون، ولی خب فقط کوتاه بود. بسیار عالی. از همکاران اگر در خصوص این سخنرانی اظهار نظری دارید بفرمایید.
پس ممنونم آقای صادقی، علی‌رغم شرایطتون سخنرانیتون رو انجام دادید، ممنونم. می‌رسیم به بحث آزاد که حق پرورش هست با محوریت کمبود امکانات ورزشی در شهرستان‌های ایران. خب ابتدا یک تعریفی داشته باشیم از آموزش و پرورش. آموزش به آنچه گفته میشه که از بیرون اون دیتایی که به یک فرد داده میشه و این فرق میکنه با پرورش. پرورش یعنی شکوفایی استعدادهای درونی یک نفر. خب در ایران ما خیلی قوانین داریم برای حمایت از هم آموزش هم پرورش. شما ماده اصل 30 قانون اساسی کشورمون که حق آموزش و پرورش رایگان رو برای همه لازم دونسته، ماده 26 اعلامیه جهانی حقوق بشر که باز هم حق آموزش و پرورش و تحصیل رایگان رو برای همه الزامی دونسته، هدف 4 سند 20 یونسکو که باز هم آموزش و پرورش مادام العمر رو برای همه بهش توجه شده و همینطور حقوق شهروندی. اینجا میخوام یه اشاره بکنم به حقوق شهروندی در ایران که در تاریخ 29 آذر 1395 توسط رئیس جمهور امضا شد و در 22 بند و 120 ماده به شهروندان ابلاغ شد. خب از این 22 ماده یک مادهش مربوط به حق آموزش و پرورش هست که من خیلی دوست دارم این 3-4 ماده رو براتون از رو بخونم. ماده 108 میگه حق دانش آموزان است که از آموزش و پرورشی برخوردار باشن که منجر به شکوفایی شخصیت، استعدادها و توانایی های ذهنی و جسمی و احترام به والدین و حقوق دیگران، هویت فرهنگی، ارزش‌های دینی و ملی شود و آنها را برای داشتن زندگی اخلاقی و مسئولانه توأم با تفاهم، مسالمت، مدارا، مروت، انصاف، نظم و انضباط و برابری و دوستی بین مردم و احترام به محیط زیست و میراث فرهنگی آماده کند. در واقع این ماده 108 هست که من الان خدمتتون خوندم و میبینیم که آموزش و پرورش به هیچ وجه به مندرجات این عمل نمی کنه. ماده 109 که گفته میشه حق دانش آموزان است که شخصیت و کرامت آنان مورد احترام قرار گیرد. نظرات کودکان در مسائل مربوط به زندگیشان باید شنیده شود و مورد توجه قرار گیرد. این هم انجام نمیشه و اگر یه دانش آموزی به فرض در یه مورد خاص که برخلاف حالا ایدئولوژی و نظر دولت باشه بخواد صحبت کنه، با شدیدترین وجه باهاش برخورد میشه. ماده 110 میگه که هیچ کس حق نداره موجب شکلگیری تنفرهای قومی، مذهبی و سیاسی در ذهن کودکان شود یا خشونت نسبت به یک نژاد یا مذهب خاص را از طریق آموزش یا تربیت یا رسانه‌های جمعی در ذهن کودکان ایجاد کند. که می‌بینیم که عملاً این هم انجام نمیشه. تنفری که نسبت به برخی نژادها و اقوام و مذاهب در مدارس بچه‌ها باهاش سر و کار دارن، این هم انجام نمیشه. و ماده 111 میگه که توانخواهان باید به تناسب توانایی از فرصت و امکان تحصیل و کسب مهارت برخوردار باشند و معلولیت نباید موجب محرومیت از حق تحصیل دانش
و مهارت‌های شغلی شود. خب اینم عملا توی ایران اتفاق نمی‌افته. توی خود تهران که ما حالا میگیم که جز یکی از بهترین شهرهاست که مردم امکانات بیشتری دارن، شما میبینید که برای معلولین حالا چه ذهنی چه جسمی تعداد مدارسی که هست فوق‌العاده کمه، مدارس دولتی، و والدین با صرف هزینه های سنگین باید برای آموزش این کودکان هزینه صرف کنن. همین کودکان اوتیسمی رو شما در نظر بگیرید، هیچ مکان دولتی به اون صورت در کل تهران فقط یک مدرسه هست با این همه جمعیت. یعنی عملا اینایی که من خدمتتون خوندم عملا توی ایران هیچ کدومش انجام نمیشه. قوانینی هست که خودشون امضا کردن. خب حالا وضعیت خب امکانات ورزشی رو اگه بخوایم بگیم در مناطق محروم واقعا اصلا قابل مقایسه نیست. میخوام از شما بپرسم که واقعا آیا میتونید مقایسه ای کنید بین امکانات در شهرهای مختلف ایران و این حق پرورش، حق شکوفایی استعدادهای بچه ها به خصوص در مناطق محروم، اصلا توجهی بهش میشه توی ایران؟ آیا کاری برای این شکوفایی انجام میشه، حمایت میشه در ایران؟ خوشحال میشم نظراتتون رو با هم به اشتراک بذاریم و اعلام کنیم نظراتتون رو. بله خانم رهایی بفرمایید، خواهش میکنم. الان صدای من هست؟ بله صداتون هست، بفرمایید. تشکر از شما که کامل توضیح دادید. متاسفانه حکومت جمهوری اسلامی به هیچ چیزی اهمیت نمیده دیگه. ورزش رو که اصلا یعنی جزء مواردی نیست که حالا براشون مهم باشه، و متاسفانه اخبارهای ورزشی هست که حالا توی شهرهای بزرگ هم دیگه چه برسه به شهرهای محروم، مخصوصا ما نقاط محرومی که توی ایران داریم اگه بخوایم بهش اشاره کنیم. یه چند وقت پیش من خودم داشتم در موردشون میخوندم، شهرهایی که در قسمت سیستان و بلوچستان هست و مربوط به اقوام بلوچ هست، شهرهایی هست که اصلاً به هیچ عنوان هیچ امکانات ورزشی بهشون اختصاص داده نشده، و متاسفانه به همین دلیل مثلا جوانها و حالا دختر پسر به دلیل نداشتن سرگرمی و حتی زمین‌های ورزشی، که حالا نه زمین‌های آنچنانی، حتی زمین‌های خاکی که دورش حتی یه خطکشی شده باشه که بخوام به اینا اختصاص بدن، خب اینجا فوتبال بازی کنید، اینجا یه توپ فوتبال یا یه توپ ساده هم بهشون تعلق داده شده باشه ندارن و راه و چاره‌ای به جز این که به اعتیاد روی بیارن ندارن. این میگم مخصوصا مردم عزیز سیستان و بلوچستان خیلی جز این نقاط محرومن، و توی جنوب کشور هم داریم، مناطق خوزستان هست، روستاهاش هست و دیگه چیزایی که دیگه هممون بهتر از هر کسی مونیم. من وقت رو به بقیه همکارانم میدم، حالا اگه باز زمان بود من. ممنونم از شما بابت نظرتون. بله متاسفانه همینطوره. الان همینطوره که شاهدیم در سیستان و بلوچستان، در مناطق غربی کشور، حتی بچه های کار چقدر مجبور میشن به خاطر مشکلات اقتصادی بیان یه گوشه از زندگی رو بخوان کمک کنن و پا به پای حالا والدینشون کارای سخت و دشوار میکنن، هم به جسمشون صدمه میرسه هم به روحشون. از نظر روانی هم خیلی صدمه میبینن که چقدر خودکشی ها آمارش بالا رفته بین جوانان، بچه های 10-12 ساله. بله متاسفانه. از همکاران اگر بله آقای نوروزی بفرمایید، خواهش میکنم. سلام، وقت شما بخیر باشه. امیدوارم که صدای من تو جلسه بله بفرمایید.
مرسی، متشکر. من ابتدا جا داره بازم یک بار دیگه خدمت همکار محترممون جناب آقای رضا شایگان تسلیت عرض کنم و همچنین به جامعه ورزشی کشورمون که برادرشون صد درصد همه شما در جریان هستیم که حالا اون تخت سنگ در راه صعود به دومی قله بزرگ کشورمون ایران متاسفانه ریزش کرد و جون این عزیز رو از دست دادیم و امیدوارم که خدا به خانوادهشون صبر بده. میخواستم این فلش بک بزنم به اتفاقی که سال گذشته باز هم افتاد در رابطه با 12 تا کوهنوردی که ما از دست دادیم. یعنی اتفاق فقط بابت امسال یا سال گذشته یا سال اخیر نیست. متاسفانه در چندین دهه قبل ما با توجه به بیدرایتی و نبود امکانات، حالا این نبود امکانات حالا چه ارزشی باشه، چه لوازمش باشه، چه بحث‌های تخصصی باشه و همچنین چه امداد و نجات باشه، شاهد این بودیم که خیلی از عزیزانمون جونشون رو از دست دادن و تنها چیزی که اتفاق افتاد 4 تا تیتر روزنامه بودش و بعد از چند وقتم کلن به فراموشی سپرده شد. ولی در رابطه با بحث آزاد که در رابطه با حق پرورش و کمبود امکانات ورزشی در شهرستان ها هستش، حالا شهرستان به کنار بیاییم یه نگاهی حالا بندازیم به روستاهامون. آیا توی روستا اصلا چیزی به عنوان ورزش وجود داره؟ حداقل جاهایی رو که من میشناسم، یعنی باشون در ارتباط هستم، چیزی به عنوان باشگاه ورزشی اصلا وجود نداره. یعنی یه بچه که به قول معروف میگن 10 سالشه، 11-12 سالشه یا حالا 17 سالشه، 18 سالشه، تنها چیزی که میدونه یه دونه کمک به پدر مادره، کار کردن سر زمینه و همچنین تامین رزق و روزی اون خانواده. یعنی اصلا به فکر اون نمیرسه که باید آقا ورزش کنه. و خب اونجا نمیخوام یه چی میگن کسی هم که ما داریم، قهرمان ملی داریم از روستاهای کشورمون، از مناطق دورافتاده کشورمون، زحمات اینا رو نمیخوایم ما زیر سوال ببریم، ولی بیاییم بازم نگاه کنیم همین کسایی که الان اومدن توی رتبه‌های ملی کشورمون چه مسیرهایی رو گذروندن. آیا اون مسیری بوده که یه شخصی که حالا توی کشور آزاد داره زندگی میکنه به اون شکل اومده بالا، یا نه با هزار یه دونه گرفتاری، با هزار یه دونه بدبختی خودش رو رسونده. چند روز پیش در جریان هستین همتون، افتتاحیه کشورهای اسلامی بودش، بازیهای کشورهای اسلامی بودش توی ترکیه. افتتاحیه شو داشتم من نگاه میکردم، حالا من بحث بانوان رو دارم اینجا میگم. خب توی افتتاحیه اکثر خانومایی که ما میدیدیم همه بی حجاب بودن، همه هم به قول معروف داشتن آزاد داشتن اونجا پرچم کشورشون رو گرفته بودن این برانور هم میرفتن. ولی متاسفانه من خیلی دوست داشتم اونجا بودم و میتونستم از این ورزشکارهای کشورمون سوال کنم آیا این پوششی که الان تو داری، این پوششیه که خودت انتخاب کردی، یا بهت گفتن اگه با این پوشش نری حتی شرکت در مسابقات ملی رو نداره. و بازم بیایم به این داستان نگاه کنیم، چرا ما در ورزشمون، چه در سطح المپیک چه در سطح ملیمون، حالا فوتبال تقریبا یه جایگاهی پیدا کرده برای خودش، ولی بقیه ورزشامون چرا اینقدر ما از دنیا عقب هستیم با توجه به اینکه 80 میلیون جمعیت هم توی کشورمون دارن زندگی میکنن. چین رو نگاه کنید، توی تمام بازی‌های حالا ملی یا المپیکی اکثر مدال‌های دنیا رو داره از آن خودش می‌کنه. یا به اصطلاح بیایم آمریکا رو نگاه کنید، به همین صورت. چند روز پیش مسابقه هندبال بانوان ایران بودش با دانمارک. واقعا من داشتم اونجا، یعنی خودم داشتم میخوردم، دیدم که این
هم بچه های ما همشون با حجاب، خب میدونید سخته توی تایمی که شما فقط باید بدوی، فقط باید انرژی مصرف کنید، با اون پوشش من جای سوال برای من بود آخه چجوری میشه؟ مگه میشه تیم مقابل خیلی راحت داشتش بازی میکرد انگار نه انگار، ولی این بچه های ما از سر تا، یعنی از نوک سر تا نوک ناخون پاشون پوشیده بودش. چه اتفاقی افتاد؟ خب اومدن اینجا، خب البته خب بازی هم باختن، خیلی راحت بگم با توجه به، ببینید من اینا رو میخوام مقایسه کنم، حالا یه کشور 5 میلیونی با یه کشور 80 میلیونی، یه کشوری که هیچی از لحاظ تکنولوژی، از لحاظ نفت و گاز و برق این چیزا نداره، و یه کشوری که همه امکانات رو داره، یه کشوری که دولتش به مردمش احترام میذاره در تمامی موارد، و یه کشوری که دولتش به مردمش احترام نمیذاره در تمامی موارد. خب ما این رو توی تمامی سطح‌ها، چه اجتماعی، فرهنگی، ورزشی، داریم میبینیم. اتفاقش میشه میبینیم که خب در تمامی ورزش‌ها، حالا یه مقداری میگم فوتبال و والیبال ما یک مقداری اون جایگاه خودشون رو پیدا کردن به اضافه کشتی، ولی آیا ورزش ایران فقط محدود به این ستا ورزشه؟ ما بدنسازی نداریم، ما کشتی بانوان نداریم، ما راگبی نداریم، ما هزار یه دونه ورزش دیگه چرا نباید داشته باشیم؟ زمینش رو داریم، تمام امکاناتش، پس چه اتفاقی افتاده؟ یه مربی خارجی میخوام بیارم، میگن که نه اگر مربی خارجی بیاد اینقدر دلار باید هزینه بشه و هزینه ملی میشه، بیایم یه مربی ایرانی بذاریم. خب آقا مربی ایرانی شما میذارید تکنولوژیشو نداره این آدم، اصلا چیزی به عنوان لوازم ورزشی که دنیا داره استفاده میکنه اطلاعی ازش نداره. خود شما هم در اختیارش قرار نمیدید این وسایل رو. یه مقداری ببخشید من از بحث خود آزاد در رابطه با کمبود امکانات ورزشی بودش دور شدم، مصاحبه میکنم، ولی خواستم این صحبت ها رو انجام بدم و باز هم یه فلش بک دیگه بزنیم به این همه عزیزمون، قهرمان هامون که از ایران خارج میشن و پناهنده میشن. چه اتفاقی افتاده؟ مگه اینا نمیتونستن تو کشور خودشون رشد کردن؟ چی شد اومدن بیرون؟ چه فشارهایی بهشون آوردین که اومدن بیرون رو سریع چسبیدن به یک کشور دیگه؟ کسی که میگه آقا من با ورزشگاه هم زیرزمین خونم بوده، وزنه‌برداری که چند وقت پیش پناهنده شد، میگه من ورزشگاه هم زیرزمین خونم بود. خیلی ممنون آقای نوروزی گرامی برای اظهار نظرتون. متاسفانه همینطوره، الان همین بحث حجاب اجباری باعث شده که خیلی از ورزشکاران خانم مهاجرت کنن. چند روز پیش یه فیلمی رو داشتم نگاه میکردم که در مورد یک دختر خانومی بود که شنا به ورزشش بود و این مهاجرت کرده بود برای آذربایجان، تیم ملی آذربایجان اونجا برای اونا مسابقه بده، و این واقعا مایه ناراحتی، خودش اظهار میکرد که خیلی دوست داشته برای ایران این مسابقه رو انجام بده، منتها به خاطر اینکه خب ایران برای پوششش نمیتونسته توی این مسابقات بین‌المللی شرکت کنه، مجبور شده مهاجرت کنه. الان در صحنه بین‌المللی لباس ورزشکاران رو به قدری کارشناسانه انتخاب میکنن که حتی روی میکروگرم وزنشون اینا توجه میکنن که سبکترین وزن رو داشته باشه، جنسش جوری باشه که پوست بتونه تنفس کنه، اکسیژن بگیره، روی اکسیژن خون مؤثره. متاسفانه اصلا به هیچ کدوم از این چیزا اینا توجه نمی کنن، کارشناسی نمیشه. خب با اون لباس های سنگین، پلاستیکی، جنس مزخرفی که اصلا واقعا وقتی ورزشکارای خانم آدم نگاه میکنه بازم میگه
بازم غیرت این خانوما که با این سختی شرایط دارن زحمت میکشن برای کشورشون. خب آقای منیری بفرمایید، خواهش میکنم. مرسی بابت وقتی که به بنده دادید. ببخشید من یه تماس تلفنی داشتم، صحبت اول خانم شاهسوانی رو نشنیدم، اما مطمئنا به این موضوعات اشاره کردن که به بودجه اختصاصی، بودجه اختصاصی تفاوت سال 1400 بودجه اختصاصی وزارت ورزش در سال 1400 و 1401 80% افزایش پیدا می‌کنه. این بودجه اختصاصیه که توی مجلس تصویب میشه و نزدیک به 80، بیش از 80%، تقریبا دو برابر. اما متاسفانه ما تفاوت اونچنانی نمیبینیم. من حالا یه و جالب اینجاست که بدونیم که باز توی مقاله خوندم که از کل بودجه وزارت ورزش، یعنی اگر یک نهمش به ورزش قهرمانی اختصاص داده میشه و 8 نهمش، یعنی ورزش همگانی، 8 برابر ورزش قهرمانی در واقع بودجه داره. اما میبینیم که روی کاغذ، روی قوانین اینها هست خانم شاهسوانی، این توجهات هست، اما این که واقعا کجا این پولا خرج میشه، خب 100% توی این ورزش های همگانی خیلی راحت تر میشه این پولها رو در واقع توی جیب های اختصاصی وارد کرد. من یه تجربه‌ای بگم خدمتتون. من تویش البته اون موقع شهرک صدرا بود، الان دیگه شهر صدرا شده. توی شهرک صدرا من مربی بسکتبال بودم. بعد اونجا به این شکلی که من یه مدت رفتم به یه حقوق ناچیز، حالا من علاقه خاصی به بسکتبال داشتم، میگفتن هیچ کس نمیاد. گفتم حالا شما سالن رو در اختیارم بذارید، من سعی میکنم بچه ها رو جذب کنم. تعداد انقدر زیاد شد که مجبور بودیم 3-4 سانس سالن رو بگیریم، اما متاسفانه میگفتن که بودجه نداریم برای روشنایی و تهویه سالن، ما 2 تا سانس بیشتر به شما نمیتونیم اختصاص بدیم. تقریبا من که میگم هر سانس، شاید هر سانسی مثلا 20-25 تا از بچه ها میومدن، فقط هم صرفا بچه های کوچیک، یعنی نوجوان ها تا 15 سال می اومدن پیشم و آموزش می دیدن. استقبال خیلی شدیدی شد. بعد بحث حقوق شد، گفتم خب حالا چقدر به من حقوق میدید؟ تقریبا حقوقم نصف اون چیزی که به هم قول داده بودن به هم دادن، و من صرفا ادامه دادم به خاطر خود بچه ها، چون واقعا دلم می سوخت که بچه ها اینقدر مشتاق هستن، اما امکانات کافی متاسفانه براشون وجود نداشت و همینجور هی تحت فشار قرار گرفتیم. متاسفانه نمیدونم این بودجه هایی که تعریف میکنن در واقع کجاها قرار هزینه بشه، که من یکی به شخصه با تجربه شخصیم اصلا از این بودجه ها هیچی ندیدم. ممنون بابت وقتی که بنده بودید. سپاسگزارم از شما. بله چند روز بکنم ماه پیش بود خانم انسیه خزعلی توی سفری که به همدان داشتن گفته بودن که ما 100 میلیارد تومان برای صندوق حالا ضمانت مالی برای زنان سرپرست خانوار اختصاص دادیم، ولی با قول شما این صحبت هایی که میشه این پولا کجا میره، ما که چیزی نمیبینیم جز اینکه دردسر مردم بیشتر میشه، مشکلات اقتصادی، فقر مردم روز به روز بیشتر میشه. ما ندیدیم، یعنی تو جامعه دیده نمیشه این پولایی که میگن چجوری هزینه میشه. جناب آقای احمدی خواب بفرمایید، خواهش میکنم. وقتی همگی بخیر. راستای بحثتو باید ببینیم. خب یه سیستم جمهوری اسلامی که شخص محور، شخصی که میشه ولی فقیه، اون تفکراتش میاد پایین ریشه میدونه و مردم بر مبنای تفکرات اون فردی که ولی فقیه یا رهبره مجبورن بازخورد بدن و رفتار. خب وقتی ایشون که میاد نصف جامعه رو میگه خب خانوما ورزش نیاز دارن، خانوما مسئول پرورش خونه، همون کارهای خونه که میکنن یه نوع ورزش، کنارش هم دوست داشتن یه نرمش کنن. خب تفکرات ایشون که اینجوری، اگر میگیم مثلا تو مثلا شهرهای بزرگ چرا امکانات بیشتره، شهرهای کوچیک کمتره، به نظر من اینم برمیگرده به همون تفکر.
اینا ورزش سرگرمی میدن، یعنی چون که شهر بزرگ خطر امنیتی و تهدید برای خودشون بیشتره، سعی میکنن نوجوانا و جوانایی که خب بالاخره پتانسیل بیشتری دارن برای اعتراض، اونا رو سرشون رو گرم کنن. یعنی هر چقدر شهر بزرگتر میشه خب خطر از دید اونا بیشتره دیگه، ریسکش بیشتر، سعی میکنن اونا رو فعلا سرشون رو گرم کنن. حالا یه روز شهری کنار حاشیه کشور بود که خطر داشت، مطمئن باشین بزن اونا امکانات میذارن. خب یه روزی که اینا احساس کنن تو بلوچستان هم میشه سر مردم رو با ورزش گرم کرد، مطمئنن شاهد خواهیم بود ورزشگاه آزادی رو میرن یه لنگش تو مثلا کوچکترین شهر بلوچستان را میدن. میگم تفکرات برمیگرده تفکر آقای خامنه ای که همش دنبال اینه که فکر مونه ورزش تفریح، یعنی ایشون انقدر سطح سوادش تو این زمینه کمه یا دیدش ضعیفه، با ورزش و با تفریح فرق داره. ورزش تفریح اول برای ایشون تفاوتش رو بفهمه، بعد آدم‌های مزدورشن یا زیر دستشن که توسط ایشون به عناوین مختلف منصوب میشه، اونا بیان خب امکانات رو توضیح بکنن، یعنی به چش ورزش ببینن. حالا آقای منیری هم باز پولا میگه خب مثلا اینا یه سری بودجه باید باشه که توش بخوره بخوره بکنه. نمیشه شما صبح کامیون برداری نه بانک مرکزی بگی آقا پرش کن من میخوام برم. عناوین مختلف، چه ورزش، چه سیاست، چه اجتماع، چه حالا هر عنوانی، یه اسمی باید بذاری روش که بتونیم ما اون پولا رو دراریم. دیگه هنوز اینقدر سیستم باز نشده که صبح به صبح یه سرداری، یه فرمانده، یه حاج آقا، یه سیدی یه وانت برداره ببره در بانک بگه هر چقدر دوست دارم پر کنیم من برم. هنوز مملکت اینقدر مشکل نخونه، به خاطر همین مجبورن فعلا با ظاهر و تبصره ماده یه پولایی رو بکشن بیرون، بعد خودشون برن خرجش کنن. هیچ کم پاسخ خوب متشکرم. سپاسگزارم از شما برای اینکه اظهار نظرتون. خانم رهایی بفرمایید، کارش میکنم. تشکر از وقتی که در اختیار من قرار دادید و اظهار نظر خوب دوستان. حالا یه نکته رو که میخواستم بگم، آقای احمدی خواست زحمتش رو کشیدن. بله واقعا متاسفانه وقتی که آقای خامنه ای که دیگه بالاتر از اون توی جمهوری اسلامی کسی رو نداریم، اعلام میکنه که کار خونه، ورزش بانوان کار خونه است، یعنی وقتی دیدگاه و نظرش این باشه دیگه باید فاتحه ورزش رو کلن بخونیم، چون هر چیزی ایشون توی لفافه اعلام میکنن دیگه کاملا نسخش پیچیده میشه. و متاسفانه بله، حالا صحبتی هم که شما کردین در مورد ورزش، مثلا ورزش شنای بانوان که یک به نظر من معضله، یعنی به خاطر پوششی که داره متاسفانه زنان ایرانی نمیتونن توی این عرصه توی مجامع بین المللی حضور داشته باشن و این یک معضله. و کسانی که علاقه دارن تنها راهی که دارن اینه که زیر پرچم کشورهای دیگه برن و یا مهاجرت کنن و این واقعا معضلات ورزشه. و توی حتی شهرهای بزرگ، حالا ما داریم در مورد روستاها میگیم ولی من میخواستم بگم که حتی توی شهرهای بزرگ طبق صحبتی که آقای منیری هم فرمودن، حتی باشگاهی هم اگه باشه، و من خودم اصلا به شخصه توی شهر شیراز باشگاه‌های خیلی معروف و خوبی رو سراغ داشتم که متاسفانه به خاطر استفاده زن و مردا، که حالا یک شیفت مردا استفاده میکردن یک شیفت خانوما، تایم خانوما بسیار کوتاه بود، شاید بگم فقط 3 ساعت در روز رو به خانوما اختصاص میدادن و خیلی حالا از امکاناتی که حتی داشت رو برای خانوما ممنوع میکردن و حالا اینکه نه این برای شما مناسب نیست و اجازه استفاده برای شما وجود نداره. یعنی حتی اگر توی شهرهای بزرگ به این اشاره کنیم که باشگاهی باشه، امکاناتی هم داشته باشه که حالا صاحب باشگاه 100% با رانت و رشوه تونسته این امکانات رو فراهم کنه با پولهای هنگفتی که برای هزینه باشگاه میگیره، این هم هست که اجازه استفاده برای خانوم‌ها ممنوع هست و اجازه استفاده نمیدن. حالا دیگه باید تا تهش رو بخونیم که این موضوع که تا توی روستاهایی که حتی امکاناتش نیست دیگه چه خبره. ممنون از وقتی که در اختیار من قرار دادیم.
سپاسگزارم از شما خانم رهایی گرامی. بله دقیقا الان شما اشاره کردید به شنا، فقط مشکل شنا نیست، خانمایی که در زمینه ژیمناستیک میخوان فعالیت بکنن بازم میگن لباسش نامناسبه. الان خانمایی که در زمینه پاورلیفتینگ، موتور سواری، دوچرخه سواری، آخه دوچرخه سواری چه اشکالی داره؟ بله ما میبینیم اینجا خانم ها مثلا با بچه هاشون دوچرخ سواری میکنن، این کجای این اشکال داره که همه چیز رو ایراد میگیرن؟ و واقعا من یه یادمه که حالا توی تهرانم حتی برای باشگاه های زنانه اگر میخواستن با موسیقی ورزش کنن، انقدر صدای این موسیقی باید کم می بود که نکنه حالا شنیده بشه چون اماکن ایراد می گرفت. خب موسیقی برای شادی، برای اینکه بدن، روحیه انسان مفرح، چه اشکالی داره؟ متاسفانه با همه چیز مخالفت می کنن. آقای منیری بفرمایید، خواهش می کنم. ممنون بابت وقت دوباره که بنده دادید. ما داشتیم راجع به کمبود امکانات توی استانهای مرزی صحبت میکردیم. من یه مطلبی رو یاد آمد، توی مطلبی خوندم توی اینترنت که کلن سرانه فضای ورزشی خب یه چیز تعریف شده هست توی جامعه جهانی و یه استانداردی داره، یک عذر میخوام، که این استاندارد جهانی 6 متر مربع برای هر شخص. بعد یه مطلبی بود اتفاقا توی فکر کنم سایت همشهری بود، الان دنبالش گشتم درست پیداش نکردم، اما اونجا نوشته بود که سرانه استانها رو نوشته بود، سرانه ورزشی استانها رو نوشته بود. و قسمت جالبش، حالا ما داریم میگیم کمبود امکانات توی استانهای مرزی، مثلا استانهای مثلا کرمانشاه، البته اینا به هر حال یک سری مشکلات حقیقتی داره، اما حالا یه سری استانهایی مثل کرمانشاه، باز یه سری بوشهر، اینها مثلا حدود 1 متر بود، 1 متر مربع. گفتم استاندارد جهانی 6 متر مربع، این استانهایی که عرض کردم هر کدوم 1 متر، یعنی 1/6. و جالبه بدونید که استانهایی مثل فارس، اصفهان و سیستان و بلوچستان نزدیک به 0.5 متر مربع. یعنی اگر بخوایم بر اساس به نسبت جمعیت حساب بکنیم، این استانهای پر جمعیت تر حتی باز امکاناتشون کمتره. درسته شاید یک سری امکانات قهرمانیشون، یعنی برای ورزشکاران قهرمانی خیلی بیشتر باشه امکانات شخصی، اما اگر بخوایم به سرانه جمعیت حساب بکنیم، باز همون استانهای مرکزی هم اونچنان اعداد چشمگیری نیست. عرض کردم حدود 0.5 متر مربع، یعنی 1/12 استاندارد جهانی. شما اگر 6 متر مربع رو حساب بکنید، باز توی 6 متر مربع یک شخص میتونه یک مقدار تحرک داشته باشه، اما اگر بخوایم تصورش رو داشته باشیم که هر کسی توی ایران 1 متر مربع داشته باشه، که البته این میانگینی بود که باز توی همون روزنامه گفته بود، که باز من هرچی حساب کردم دیدم استانی نیست که بالای 1 متر باشه، نمیدونم چجوری میانگین شده 1 متر. اما باز همون هم یک واقعا یک معضلیه، یعنی دقیقا فضای امکانات 1/6 استاندارد جهانی دیگه. حالا به قول معروف تو خود حدیث مفصل خوان از این مجمع. مرسی بابت وقت. دقیقا آقای منیری گرامی، منم چند وقت پیش خونده بودم، حالا سالش رو نمیدونم، ولی عنوان کرده بود که تو بعضی از شهرهای بزرگ مثل شیراز کمتر از حتی 0.5 متر، 40، یادم قشنگ 40 سانتی‌متر مربع گفته بود. یعنی حالا این تازه مساحته، ولی اینکه آیا توی خود اون مکان ورزشی چه امکاناتی رو داره، با یه سری لوازم فرسوده و درب و داغون مخصوصا توی شهرستانا، اونم خیلی مهمه که حالا این مساحت به کنار، اینکه با چه امکانات ورزشی حالا استقبال میکنن از کسانی که میخوان ورزش کنن، مخصوصا حالا آقای نوروزی هم اشاره کردن توی روستاها
مخصوصا زنان جوان، دختران جوان واقعا نیاز دارن به یه جایی که بخوان اون انرژیشون رو تخلیه کنن، شادابی داشته باشن، ورزش کنن. این جزء واقعا نیازهای جامعه است که متاسفانه به هیچ وجه مورد توجه قرار نمیگیره. خب از همکاران اگر اظهار نظری دارید بفرمایید. آقای منیری بفرمایید، خواهش میکنم. من حالا الان فرصت داریم دیگه، خواستم یه تجربه شخصی دیگه هم باز در اختیارتون بذارم. اون موقعی که حالا باز من نوجوان‌تر بودم، امکانات ورزشی رو من میخوام خدمتون عرض بکنم. ما توی زمان ما البته خب کلن توی پیک جمعیتی بودیم، اما تمریناتمون به این شکل بود که خب یه زمین بسکتبال کلن 10 تا بازیکن میتونه توش بازی بکنه. ما نزدیک به توی هر سانس نزدیک به 50 تا بچه توی پسر توی این سالن جمع بودیم که دیگه مجبور بودن مثلا خب 10 نفر توی زمین بازی میکردن، بقیه فقط توی پله ها ما تمرین میکردیم. یعنی 40 نفر سعی میکردیم از کوچکترین فضاها استفاده بکنیم برای اینکه فقط تمرینی داشته باشیم و یه ورزشی بکنیم، به قول معروف یه شور و نشاطی داشته باشیم. و جالب اینجاست اون موقع اصلا به این موضوع فکر نمیکردیم که آقا ما حقمون بیشتر از این حرف هاست. و دقیقاً حالا بچه ها که واقعا ازشون انتظاری نیست، اما متاسفانه بزرگ سالان ما هم به این حقوق خودشون واقف نیستن که چه حقی دارن. یعنی الان مثلا یه سالن بزنن همه خوشحال میشن، در حالی که باید ببینیم خب بودجه‌ای که اختصاص دادن چه مقدارش در واقع صرف این مردم شده. متاسفانه هیچ شفاف سازی صورت نمیگیره. و یه نکته دیگه هم خدمتتون عرض بکنم، بحث کمبود امکانات. فکر میکنم یکی از بزرگترین حیطه های پروژه های ناتمام همین پروژه های ورزشی باشه. یعنی توی هر شهری هر کسی اومده صرفاً برای جلب آرا، به خاطر صرفاً جلب توجه، یک سری پروژه هایی رو افتتاح کردن، کلنگش رو زدن، اما تا نصفه پیش رفته و به خاطر کمبود بودجه، عدم مدیریت یا فساد مالی بسیاری از این پروژه ها ناتموم مونده و غیر قابل استفاده است شدید. یعنی باز توی آماری که میخوندم اصلا اعداد عجیب غریبی نوشته شده بود که میگفتم خب اگر همه این پروژه ها تکمیل بشه 100% همه مردم میتونن مشغول ورزش بشن. اما عرض کردم صرفا جنبه تبلیغاتی گرفته این، متاسفانه این حوزه ورزش برای مسئولین و حکومت در واقع یک جنبه تبلیغاتی داره. مرسی بابت وقتی که به من دادید. سپاسگزارم از شما برای که بله دقیقاً همینطوره. مشکلات توی حیطه ورزش خیلی زیاده. کشورمون واقعاً افسردگی شدید رو ما توی مردم داریم. این زنگ خطرش خیلی وقت به صدا در اومده، چه به خاطر مشکلات اقتصادی، چه به خاطر اینکه مردممون شادی ندارن. ولی کو کسی که حالا برای مردم دلسوزی کنه و بخواد کاری انجام بده. خانم رهایی خواهش میکنم بفرمایید. تشکر که خودتون البته اینو اشاره کردین، خواستم همینو بگم که چون ورزش واقعا میتونه باعث تحرک، شادی و نشاط جامعه به خصوص زنان بشه. خب زنی که شاده 100% میتونه آگاهی و پرورشی که به فرزندانش بده خیلی خیلی میتونه بیشتر باشه تا زنی که افسرده باشه و درگیر مشکلات و بدبختیاش باشه. و به نظر من این کاری که نظام داره انجام میده فقط و فقط یک استراتژی برنامه ریزی شده است که این شادی، نشاط و تحرک رو از جامعه به خصوص زنان که میتونن تأثیر داشته باشن توی پرورش فرزندان و جامعه آینده، این واقعا یک سیستم برنامه ریزی شده است که میخواد اینو نداشته باشن و تمام هدفش
حالا تمام این بحثات تهش به این میرسه که این یک هدفیه که واقعا نمیخواد جامعه شادی باشن مردم ایران. و حالا به آقای منیری من بگم که این آمار و ارقام و بودجه هایی که مسئولان جمهوری اسلامی ارائه میدن بهش توجه نکنیم. برای مسئولان جمهوری اسلامی دروغ حناق نیست. ممنون از وقتی که در اختیار من قرار دادید. ممنون از شما. بله دقیقاً بیس هر پیشرفتی، بیس هر پژوهشی، بیس هر کاری اطلاعات آماری دقیق هست که متاسفانه از اون هم ما محرومیم. آقای منیری بفرمایید، خواهش میکنم. مرسی. اتفاقاً بحث این بود که حالا شما خانم رهایی فرمودن که یک سیاسته، من علاوه بر سیاست یک جنبه دیگرش رو نگاه میکنم، اون هم این که آیا واقعاً، حالا خانم شاسوانی پیشتر فرمودن که دغدغه این موضوع رو نداره، آیا حیطه ورزش برای جمهوری اسلامی درآمدزاست؟ خیر. کشورهای دیگه برای چی به ورزش میپردازن؟ برای همون شور و نشاط که چرخ اقتصادی جامعه به چرخه. اما آیا چرخ اقتصادی جامعه ایران به مردمش وابسته است؟ متاسفانه نه. به پول نفت و به منابعش وابسته است. به خاطر همین جمهوری اسلامی از این زاویه اقتصادی که به ورزش نگاه کنه، به هیچ عنوان اصلا به ورزش بها نمیده. اصلا میگه خب من الان بخوام توی این زمینه هزینه بکنم که چی بشه؟ کجا قراره این پول به سمت من برگرده؟ مردم شاد بشن؟ اصلا میخوام شاد نشن. من که دارم درآمد خودم رو از یه حوزه دیگه دارم، از یه حیطه دیگه دارم. اصلا بحث عرض کردم اون موضوعی که خانم رهایی فرمودن دقیقاً هست، یک استراتژی هست پشت، یک سیاست پشتش هست، اما از یه طرف اصلا کلا دغدغش هم ندارن. میگن از لحاظ اقتصادی و مالی و مالی بخوان بررسی بکنن، میگن نه اصلا برای ما مهم نیست و همین رویه رو پیش میگیرن. اتفاقا من می‌خواستم اینو عرض بکنم، اون پروژه‌های ناتمام، چرا پروژه های ناتمام زیاده؟ چون که عرض کردم برای کلنگ زدنش خب یک جنبه تبلیغاتی داره، اما برای تموم کردنش آیا کسی هست که وابسته به اون ورزش باشه، که بخواد پیگیر باشه و اون مسئول بخواد پاسخگوی این مسئله باشه؟ خیر. میگن ورزشه. حالا ورزش نه کسی به مثل نون شب نیست که کسی حتما بهش نیازمند باشه که یک نفر شدیداً پیگیر این موضوع بشه که این پروژه ها تموم بشه، پروژه های فضاهای ورزشی کسی پیگیرش نیست. به خاطر همین اتفاقا به نظر من دقیقا به این دلیل شاید بزرگترین پروژه های ناتمام توی همین بحث ورزشیه، چون هیچ درآمدی بعدش قرار نیست برای مسئولین داشته باشه، به خاطر همین هم اصلا اهمیتی برای تموم کردنش قائل نیستن. ممنون، مرسی. سپاس از شما آقای منیری. بله اصلا شایدم که از عمد این کارا رو میکنن، چون جامعه ای که شاد باشه پویا میشه و بالاخره اون حقوق از دست رفتش رو در هر صورت بیشتر دنبالش میشه، پیگیریش میکنه. این هم یک جنبه قضیه میتونه باشه که اصلا خودشون نمیخوان که اصلا جامعه شاد باشه. بله از همکاران اگر صحبتی مونده؟ بسیار عالی. پس ما نتیجه گرفتیم که نبود امکانات ورزشی پیشرفته، نبود بودجه، عدم نظارت بر سالن‌های ورزشی، فرسوده بودن برخی مکان‌ها و سالن‌های ورزشی، بی‌توجهی مسئولان و نبود منبع اشتغال زایی مناسب و در نهایت مهاجرت رو ما شاهد هستیم در حال حاضر در جامعه ایرانی و مشکلات بسیار هست. با امید روزی که یک سری افرادی که واقعا دغدغه‌شون پیشرفت ایران و ایرانی باشه سر کار بیان و تمام این معضلات به نحوی برطرف بشه. خب در انتهای جلسه من از همکارانم که آقای نوروزی بفرمایید، خواهش میکنم.
عذر میخوام خانم شاسرانی، چون که من ماوسم باتریش از تموم شد نمیتونستم سریع سیز کنم، برای همین با تاخیر دستم آوردم بالا. فقط میخواستم خدمت دوستان بگم بچه یه زحمت بکشید برید بودجه ورزش 1401 رو ببینید، بودجه ای که به ورزش تخصیص دادن، همچنین بودجه ای که به ورزش طلاب تخصیص دادن، و اینکه برای همه ما روشن هستش و وقتی که بحث بودجه میشه یعنی به صورت ریز عمل کرد باید بیاد. من چیزی که نگاه کرده بودم مثلا همچین چیزی پیدا نکردم که چقدر بودجه به یه شهرستان و اون شهرستان چقدر بودجه به یک روستا باید تعلق بده، همچین چیزی من پیدا نکردم، فقط یه چیز کلی توی سایتاشون نوشته بودن. گفتم اینم بد نیستش در جریان باشید که بودجه بله 230 میلیارد به قول معروف بودجه ورزش، حالا این بودجه داره کجا داره میره، حالا امسال هم که 70 تا هم بهش اضافه کرده بودیم، کجا داره میره، چی داره میشه، کجا خرج میشه. آقا شما باید یه شفاف سازی داشته باشی، برای همین توی مجمعهاشون که نگاه میکنیم اکثرا آخر مجمعهاشون به دعوا کشیده میشه، سر همین بحث ها به دعوا کشته میشه، بحث مالیه، بحث بودجه است، بحث انتخاباتشونه. و خب بعد نیست میگم این تحقیق هم داشته باشین، من خیلی نتونستم در رابطه با این حالا مطلب پیدا کنم، ولی خیلی دوست داشتم که بشینیم با هم دیگه یه بار صحبت کنیم مثلا این بودجه کجا داره میره برای ورزشی. مرسی، دستتون درد نکنه. ممنونم آقای نوروزی. دقیقاً آقای نوروزی فقط در زمینه حالا ورزش و ورزشکاران نیست، در تمام حوزه ها ما این مشکل رو داریم، هیچ پاسخگو نیستن در قبال کارهایی که میکنن. الان شما نظام سلامت رو اگه نگاه کنید، بودجه که تخصیص میدن اصلا پاسخگو نیستن این بودجه کجا میره، چه بلای سرش میاد، چه کار مفیدی انجام شده، پاسخگو نیستن. همه جا همینه. خب از همکاران اگر صحبت خاصی نمونده که بله، من در انتهای جلسه از همکاران گرامیم که منو در هرچه بهتر برگزار کردن این جلسه کمک کردن تشکر میکنم، آقای مصطفی منیری منشی جلسه، آقایان احسان احمدی خواه و فرشاد عربی مسئولین ضبط صدا و تدوین، و آقایان مصطفی گودرزی مجد، داوود لطفی و احسان احمدی خواه مسئولین ادمین. خیلی ممنونم که تا این لحظه همراه من بودید. در ساعت 20:42 دقیقه به وقت اروپای مرکزی ختم جلسه امروز